رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بیننده عزیز و گرامی، خیلی خوشحالم که امروز هم در خدمت شما بیننده عزیز و گرامی قرار داریم و امروز برنامه مقرری منبر مهاجر است که هر روزهای سه شنبه، چهارشنبه و روزهای یکشنبه تقدیم شما ملت و مردم عزیزم میگردد و امروز هم یکی از روزهای مقرری این برنامه است که تا به حال یعنی که از ماه دکبر شروع کردیم به تقدیم دو برنامه خدمت شما که الحمدلله تا امروز آنچه که باید انجام میدادیم با حول و ارادت الهی آن را پیموده ایستاده ایم و خدا کند ما و شما توانیم در این راه و در این مسیرت آنچه که باید انجام دهیم الحمدلله انجام داده ایستادیم. واقعا بیننده عزیز و گرامی، ما در یک حالتی خیلی عجیب و غریبی قرار داریم که سرنوشتی حادثات و سرنوشتی این ملت، دولت و مردم ما کاملا به شکل و به گونه دیگر است که مردمان و دولت‌های دیگر زندگانی دارند. ما در کشور زندگانی داریم که 34 سال است زمام اداره امور در دست یک بدمور، در دست یک ملعون، در دست یک مطرود، در دست یک شخصی که سجده بر درگاه الهی نکرده است و سجده های جز سجده های پیش کامera تا اینکه مردم او را ما هم بچه مسلمانم گفته بشناسنش. اما آنچه که در تارپود این کثیف و پلیده که فعلا در حالت احتضار مرگ قرار دارد و هرچی از الله تمنا و آرزو می نماییم که الله جان این کثیف را اولا نستاند. چرا؟ چون که ما می خواهیم او را به زندان کرپیچنی منتقل نماییم و همه آن ظلم و جنایاتی که بالای این ملت طول این 34 سال انجام داده است ما بتوانیم بازخواست خود را از این بدمور، از این بدگوهر، از این ضحاک عصر بستانیم. ممکن است بگوید چگونه حالت احتضار است که رحمانوف قرار دارد؟ بله، دقیقاً چند روز اخیر پس از همون تغییرات کادری که دقیقاً برنامه ما عنوانش را هم چنین است که تغییرات کادری که رحمانوف در کشور انجام داد، یعنی اون تغییرات کادری را ملت و مردم به کدام شکل می‌بینند؟ اون تغییرات کادری آیا تغییرات کلی بر اوساط جامعه ما و شما با وجود می آورند یا اینکه این هم یک عوض کردنی یعنی کلوخک با سنگک، سنگک با کلوخک است، یا اینکه یک دزد ای رودکی میگیرد به حالتی که برای مخالفت با زمین تقسیم کنی و با اینها گذاشته استش تا اینکه پیش برد. حکمت الله عبدالغفار زاده در جای اون میگیرد نصرت الله سلیموف میموند، یک شخص دزد و غارتگری که در طول حیاتش چقدر مردم در وزیر تندرستی بودنش به قتل رساند و کشت، چقدر دارو فروخت، چقدر مردم به وضعیت بد گرفتار کرد. اما چون اجازت های با دختران رئیس جمهور و همکاری های با عزیز موی گزیت خانک انجام داد و این سبب گشت که از وزیری گرفته شد و بعد از اون به ناحیه سینا و از عهده باری گرفتنش و از اونجا باز گذاشتنش در یعنی که بابا جان غفوروف و از اونجا باز گرفت آورد با پیشش. یعنی در تاجیکستان دو ناحیه بزرگ باشد، اگر یکتش رودکی است و دیگرش بابا جان غفوروف که واقعا هم خیلی ناحیه های بزرگ در کشور هستند که رودکی را میدونید که طرفش رفتگی در قبادیان را رسیدگی، این طرفش از دوشنبه سر کردگی تا با ختلان، یعنی که خودی قربان تپه منظورم رسیدگی است، خیلی ناحیه کلان است. ولی دیدیم که یعنی وقتی که تو غارت و دزدی خوب انجام میتی با دختر عائله این بدمور بدگوهر یک جا کار میکنی، حتما چی است؟ یعنی که برای تو وظیفه های بزرگتر انعام کرده می شود. یعنی که چقدر در نشر و چقدر در شتمپوت کردن داروهای اسکیزی و داروهای همون مواد مخدردار که من نامش رو نمیدونم، کریستال گوری مریم نمیدونم چی که مردم پاورتای هلاکت چقدر جوان در این داروشی نوندن و مردم به یک وضعیت بد آوردن گرفتار کردن. نصرت الله سلیم زاده دقیقاً در قتل این ملت، قتل جوانان و یعنی که جوانان
با همین بیماری بد مبتلا کردن یعنی که دست دارد، چی در وقتی وزیر تندرستی بودنش و چی در دوره که در ناحیه بابا جان غفورов بود، یعنی که چقدر کارها بچش معلوم است که چگونه دامسازی و چگونه کارهای با فلش انجام میتید. پس با رحمانov هر کسی که دزدی و غارت و فلشی و حقارت میکرده است، رحمانov وظیفه بالاترش میداده است. پس دیدیم که یعنی این همه گپ‌هایی که نصرت الله سلیم زاده بر علیه رحمانov میگفت و چقدر متهمش میکرد، چقدر ما را پول میتیم، ما را یعنی که به این کارا کردن، باز هم سزاوار وظیفه کلانتر در رودکی گشت که دقیقاً این قور رستم با دستان خودشان کندن است. در این دیگر هیچ شک و شبهه نداشته باشید که یعنی اینها با دستان خودشان قبر خودشان کنده ایستند. خب این یک حالتهای عمومی هست که ما و شما در قضیه های عمومی آگاهی داریم که همه آنچه که در کشور میگذرد بدونی یعنی معلومات از یعنی داشتن معلومات یا دادن پول به این عائله امکان ندارد که یعنی که کار صورت بگیرد، در حالی که وضعیت خود امام علی رحمانov با یک وضعیت خیلی بد گرفتار است که همه ما و شما در این قضیه خوب آگاه تریم و از اون معلومات ها بیشتر و خوبتر میدونیم. ما دیدیم که در تاریخ 9 ینور امام علی رحمانov یعنی که چقدر افراد در یعنی که وظیفه گرفتن و وظیفه گذاشتن کارهای انجام داد. امسال چنانه که در برنامه قبلی براتون گفته بودم، به فرق از سالهای گذشته از 1 ینور در مورد یعنی قرار فرمانها برآوردن شروع کرد، به خاطر اینکه رنگ همو گفت یا چکامه گیسو و فروغ صبح دانایی کتاب است، نمیدونم همینها فرمانهای صادر کرد، گویا که اینها با منفعت ملت و مردم هستند این فرماناش، و بعد از اون شروع کرد به بعضی از یک کارهایی که همیشه این تغییرات کادری را امام علی رحمانov در نهایت سالهای یعنی که میلادی آغاز که میشد در نهایت ماه ینور میگذاشت، یعنی از 17 به اون طرف تغییرات کادری را یعنی که صورت میگرفت تا اینکه پول میگرفتن، یا آدم فرمانش میبرورد، یا کسی دیگهش پول زیادتر میداد، اون پولش گرفته بعد با اینا میگفتن خیلی با تو دیگه وظیفه دیگه چند نفر دلش میزد میبر، چند نفر دیگه همونند خالمومین سفرov بود. خالمومین یعنی که همون یزنش که پلی شغنو و گرفتگی بود کشتنش، همین طریق چند نفر یعنی که در حالت شوکی و در حالت مرگ قرار میداد، پولش هم میگرفت و وظیفه‌اش نمیداد، یا اینکه معلومات میرسید که این باید گذاشته نشود، و همون خاطر دیگر این مردم بر علیه این عائله و بر علیه اون افرادی که پول گرفته بودند یعنی که دیگر نمیداد وظیفه را. چرا؟ چون که امکان داشت در یک از آغاز ینور تا نهایت ماه ینور تا همون روزی فرمان برآمدن یک آدم چند بار فرمان بگیره، فرمانش میبروردگی مینوشتنش، یا آدم دیگه میورد پول زیادتر میداد، قلمباز این فرمان رو بیکار میکرد، فرمان دیگر اولی برای که اعلان نشده است قبل از اعلان کردنش، یعنی فقط هم تاریخش موندگی بوده که هم تاریخ شخصشون میدونستن، مثلا روز 17 یا روز 27 اعلان فرمان های جدید میشود. همونطوری فرمان یا آدم تا 5 بار هم فرمانش بروردگی یک وظیفه ده منظور، یعنی ایرا پلا میگیرن فرمان هم میبرورن ولی اعلان کرده و میرسه که پلی کلانتر داد، این آدم نمیشه و این آدم یک خشش دهی جای این پرابلم داره، خلاص ایش هم میگیرن بو دیگرش هم، ولی اون پولا دیگه بر نمیگردن به همون صاحبانی که پولا دادگی هستن. یعنی رنگ همون حادثه یا که همون قصه مرغ که اگر دیاتون باشه مرغ میگیره و شکاف میدروه، بعد خیلی دیگه معلوم است رنگ همون است. وظیفه دی رحمانov و حکومت رحمانov دقیقاً به مانند همون یعنی که کار است که همین کارا یعنی که در کشور در طول این همه مدت و سالها تا امسال یعنی که انجام میگرفت. و امسال هم چندین افراد را دیدیم که از وظیفه ها گرفتند و مانند عبدالغفار یعنی که حکمت الله زاده رئیس رودکی، و در جای اون گذاشت نصرت الله سلیم زاده، یک دزدی واقعا هم شخصی که با عزیزمای گزیتخانک رابطه خوب دارد و مبلغ زیادی هم از خودش گرفتگی به خاطر تو دادن، اول کارا یادشون دادن، اینم با این دیگراش هم، یعنی اینا افراد گرگای کهنه هستند که رئیسی با مانند همون رئیس نظارت اندازوره دولت فوره، همه اینها یعنی افرادی هستند که در بویشوی عائله کمک ها کردگی هستند، اگر چند کیدت شدن
ولی خودشون هم مبلغ‌های هنگفت زیاد به دست آوردن. و بعد از حادثاتی که در مرزی خوب افغانستان و تاجیکستان خاصتا در منطقه یعنی که شوراباد یا اینکه طرف کولاب و خواهان و چیاب و روستاق از اون طرف آب میبینیم که وضعیت یعنی امنیتی در یک حالت عجیب قرار دارد و این کارها سبب گشت که خیلی از ملیسه هایی که روی اونها کم حساسیت داشتند اونها را از وظیفه هاشون برکنار کرد که ما شما با اون شاهدیم که مثلا رئیس های رودکی و رئیسی باباجان غفورов ایواز کرد و عبدالخوب وزیر یعنی که معاون پروکورور گنرالی سابق گنرال حکمت الله عبدالغفورزاده را حالا هم یگان وظیفهش نداده است ولی مهم که از وظیفه گرفتش و ما دیگر منتظر هستیم که یا سرنوشت عنایتوف یا سرنوشت همون چی نام داشت تاختاسان اغلو پیشوای معظم کانیبادام باید به سر این حتما بیاید چون که این دیگر هیچ راه ندارد. ولی نظر به تاختاسان اغلو عبدالغفور حکمت الله زاده را تیزتر گرفت. چرا؟ چون که ما وقتی که دزدی غارت و شواز باید یعنی که کارهای دیگری هم زیاد انجام تید ولی باز میبینیم که چقدر وضعیت‌های عجیب و غریبی هم صورت گرفته است. مثلا در وزارت کارهای داخلی شهر ناحیه‌های کلوب عبدالرحمن جامی، فرخار، خاولین، تیمور ملیک، جلالدین بلخی، وحدت، رودکی، فیض‌آباد، خوجند، جبار رسول و بوستان، ظفرآباد، اش شعبه‌های وزارت کارهای داخلی در شهر اسفره، ناحیه باباجان غفور و راش قلعه و ناحیه اسماعیل سامانی و شاه منصور شهر دوشنبه سرداران شعبه‌های ریاست وکیده در نقلیات خط فرودگاه شهر دوشنبه یعنی که در خط راه آهن در وزارت در کارخانه واحد دولتی یعنی که راه آهن یعنی که سوخت یعنی که همین ها را ایواز کرد و اینها دلالت بر یک وحشتی واقعا عجیب و غریب در یعنی که پیندار و در شخصیت خود رحمانوف پدید آورده هستند که اینها همش دلالت از یک حالت وهم و ترس و هراس یعنی که به رحمانوف ایجاد کرده است که الحمدلله این هم و منفعت این ملت است. همه آنچه که رحمانوف میترسد اگرچند در حالت ترسی اون چنانه که گاو وقتی که حالت همون ذبحش میشود میدونید که شتهاش سخت‌تر هستند یعنی شته گاوی زنده ای شته گاوی مردگی ده یعنی که سبکتر است ولی شته گاوی مردگی که ذبحش کردگی هستند او شته خیلی وزن‌تر است و ملت باید بداند که شته های رحمانوف حالا خیلی مهلکتر از شته های اون وقتایی که تو امروز میزد هست. خوب دقت کنید هر یک جوانی تاجیکی که در روسیه هستی در اروپا هستی در هر کشور دنیا هستی بدان که رحمانوف گاوی ذبح کردگی هست دقیقاً گاوی ذبح کردگی که در حالت سکرات موت قرار دارد ولی خوب دیگر باید بدانیم که فعلا در کدام حالت و در کدام وضعیت ها یعنی که رحمانوف قرار دارد. پس این ملت این مردم باید با حالت جدیتی واقعیت و وضعیت های گوناگون باید دقتی جدی بودیه. یعنی ما و شما خوب آگاهی داریم در قضیه های عمومی که اصلاح تا امروز آنچه که مربوط به کادرهایی که در همه ناحیه های کشور از رئیس های ناحیه ها از معاون هاش از رئیس های تنظیم از رئیس های جماعتش از یعنی که وزارت های کارهای داخلی سردار شعبه های وزارت کارهای داخلی از امنیتش یعنی که معلومات های شکایتی از مردم می نوشتیم ولی بجای این که رحمانوف در اون قضیه ها رسیدگی کند اگرچند رسیدگی تا جای میکنند چون که امکان ندارد که رسیدگی نکنند اگر رسیدگی نکنند یعنی دولت به حرج و مرج جدی یعنی که گرفتار می شود. بعضی برادران میگن ای نوشتن نامه چه فایده؟ ای نوشتن نامه برادران و خواهران که نامه نوشتن خودشون میدونن که چی تاثیر داشت و چی فایده کردن اون افرادی که نامه نوشتن چقدر افرادی که مبتلای یعنی که مشکلات زیادی بودن در ناحیه ها در منطقه ها سبب چی گشت سبب و منجر به آن گشت که یعنی اونها یا اینکه برکنار شدن یا اینکه کاملا از اگر که چیزی که نگوی صبر کنی همین خیلی خب کنی برای رحمانوف یگان چیز نمیفهمه و وضعیت به همون شکل ادامه پیدا کردن میگیره. ولی حالا این آغازی یعنی که مرحله اول افراد مهمی که اونها باید وظیفه را میگرفتن و باز هم برای تغییرات کادری مرحله دوم هم
باید انتظار باشن. مثلا گفتی چیزا رئیسای زیادی هستن که باید که اونها هم یعنی که جواب بگن و اونها هم برکنار شوند، چون دیگر جنایت های اونها کاملا برای هم ملت معلوم است و هم خودی مقامات امنیتی و هم خودی عائله رحمانوف قرار دارد. اگر رستم یگان محلل ها و تحلیلگرانی که قضیه های رئیس های ناحیه ها و رئیس های شهر و ولایت ها را یعنی که اگر بخوانند برای رستم یعنی که معلومات برام برسانند، اگر به همین شکل نداشته باشد، پس رستم بداند که وضعیتش خیلی به یک وضعیت بد و بد گرفتار است. باید اون نفر بدون اینکه یگان زیر تاثیر شاهرخ یا زیر تاثیر خورشید یا زیر تاثیر جریفه یا زیر تاثیر یعنی که افرادی که در بر رستم هستند، آنالیتیکای مستقلی که تنها برای رستم خدمت میتونن بکنن باشن و اون نفر حتی میتوند که پنهانی باشد و رستم فقط تماس داشته باشد با او، فلان معلومات هایی که در منطقه ها میگذرد مخالفان میگن چی از بیرون میشنوی، همون کاملا برای من روان کن و اون نفر باید معلومات کاملا بر رستم روان کند که اون معلوماتی یگان نمود خیلی غرض نداشته باشد، یعنی دقیقاً همون معلوماتی که مخالف میگد مردم ناحیه میگن همونها بعد از اون بگیرد ببیند. مهم نیست که او را سنبل آقا پلوشه گرفتگی موندگیش، مهم نیست که او را شاهرخ پیشنهادش کردگی، مهم نیست که او را خورشید پیشنهادش کردگی، مهم نیست که او را یعنی که جریفه پیشنهادش کردن، مهم نیست. باید همون نفر کاملا دستنورس برای تمام افراد اطراف رستم باشد و رستم هم دقیقاً اون معلومات منصفانه که به او میرسد یعنی که باید بگیرد بخواند ببیند. ممکن است در اونجا نسبت شاهرخ گپ رفته باشد، ولی رستم هم باید اون نفر یگان گپ نگه، فقط بنویسش براش که این همین مسئله همین شکل است. بعد از اون با افرادی که در اطراف رستم هستند اون قضیه را باید رستم بدون اینکه کی نوشته است ایره در دست اون بده بگه که همین مسئله را تحقیق کنه و اون نفر باید به یگان نفر اطراف رستم هم یگان تاثیرش براش نداشته باشد. بعد از اون میتوند که اونها را بسنجد. در این حالت میتوند که عدالت و حقیقت تنتنه کند و دیگر هیچ نفر نتوانند که سوء استفاده از این رستم کنند. در غیر این حالت، در غیر این صورت رستم به قدرت نمیرسد و امکان رسیدن هم ندارد، چون که من بعید میدونم که رستم چنین آنالیتیکایی که غیر از اینکه در اطرافش باشن توسط ایمیل معلومات جمع کنن مبلغ خوب براش بتیه و هیچ کس هم آگاه نکنه، نه زنش یگان نفر خبر نکنه که اون نفر کی است. فقط اون نفر باید معلومات جانبی را یعنی که تشکیل کند، میتوند اون نفر حتی هیئت کاری بگیرد اگر یعنی که زبانشون بتونن قپیده اونها کار کنن در منطقه معلومات را جمع کنن و بر رستم رسونن که در اون افراد نه شاهرخ نه افراد نزدیک بر رستم دسترسی داشته باشند. در این حالت معلومات ناب و بدون ضرر یعنی که یگان خیلی بدون منظور که نمیاک هایی که در اون یگان تاثیر به این اون طرف داشته باشه یعنی که نزوی سیمی یعنی بدون تاثیر هیچ نفره میتواند که چنین مرکز کار کند برای رستم و اون بگیرد و قضیه را در اطراف افرادی که در نزدش هستند با اونها واگذار کند و اونها قضیه را ببینند، در حال قضیه ها را میتواند که حل کند و این شکل میتواند که بسیار از مشکلات کشور حل فصل کند. ولی اگر در حالتی که در اونجای نشسته اون نفر را بگه تحقیق کمی مسئله را نگاه کنه، شاهرخ کجلا نگاهش کنه، نگاه کنه اوش تریش کنه، نگاه کنه یک نفر را با خونهش رفتن تهدیدش کنه که اگر اون چیزی دی من نوشتی تو میبری. در این حالت رستم یگان وقت حقیقت و واقعیت نمیفهمه. اگر با اس یتیم باور کنه و با چیزای کمیته امنیت اونها حتما یعنی که چیزای خودشون ندارن، ویگودی خودشون ندارن، منفعت های خاصی خودشون ندارن که هیچ وقت این نمیتوند به منفعت رستم باشه، چون که یتیموف امنیتی پدر رستم نه امنیتی رستم که میخواهد به او کار کند. پس فعلا وضعیت نه به این شکل است، وضعیت به همون شکل عمومیه که پیش میرفت به همون شکل ادامه دارد که این شکل جز از زوال این رژیم چیزی دیگری را ما و شما انتظار نمیتونیم بده. البته در قضیه هایی که یعنی این قضیه مربوط به تغییرات کادری را دیدیم، یعنی آن چیزی که برای ما بود انشاءالله که ما تحلیل های خاص خودمون در این مسئله حتما انجام میتیم و ما هم گروه های کاری یعنی که منصف در داخل کشور الحمدلله تشکیل کردیم. فعلا در 4 منطقه گروه های کاری
یعنی که سیاره که دقیقاً میتونن معلومات ها را دقیق کرده که عددشون خب الحمدلله خیلی значительно نه هست، میتونن که معلومات های دقیقه ببینند، رسیدگی کنند و به مرکز ارسال کنند که الحمدلله توسط اون معلومات ها ما میتونیم معلومات زیادی را یعنی که چیکار کنیم به دست بیاریم. خوب، پس این در این قضیه هایی که گذشته ایستاده است، ملت و مردم باید در یک حالتی نیمه اضطراب و پویشنی گتاونست آمادگی کامل باید داشته باشند. از روز جمعه به بعد وضعیت سلامتی رحمانوف گاه بعضی ها از روز پنجشنبه، بعضی ها از روز جمعه، ولی مهم که از این شب گذشته دیگر رحمانوف کاملا وضعیتش بزیب بود و حتی به سکته مغزی یعنی که گرفتار شدگی است که تماما دیگه چشم شاهوی کردن نتونسته است و بعضی از چیزا که سفر کرده است این طرف دیگه اون طرف سفر کردگی نیست پدنالت. خب دیگر باز یگان اوکل پوکلش میکنن، ولی ما بار دیگر میگم من هیچ وقت طرفداری همین خیلی با آسانی جانی پدنالت برآمدن نیستیم و میخوایم که حتما در نزدی یعنی که محکمه عادلانه این ملت رحمانوف جواب بگد و این ملت مردم از اون بهره مند شوند. اما یعنی که وضعیت سلامتی رحمانوف خیلی بد است، وضعیت سلامتیش واقعا بد است، وضعیت سلامتی یک نفر دیگر از عائله‌اش هم خیلی بد است و اینها همش برای ما معلومات ها از داخل عائله الحمدلله که رسیده ایستادند. دیروز شب یعنی که معلومات دقیق نکرده بودیم، منظور که معلوماتی سری راهی بود، ولی معلومات این شب دیگر برای ما دقیق تر شد که وضعیت سلامتی رحمانوف واقعا بد است، دیگر یعنی که در حالت یعنی کاما هست و هر چیزی که دیگر از نام اون نشر میکنند در فلان جا نشست در فلان جا بود، اینا دیگر دلالت کننده بر اون نیستند که سلامتی رحمانوف خوب است یا اینکه یک مجلس کهنه را میگیرند و نمایش میگذارند که زیر یعنی که نشست امام رحمانوف انا این نشست دایر گشت. برای ما مهم که خداوند سلامت باشه، چرا؟ چون که ما میخوایم که زیر محکمه عادلانه این ملت جواب بگه. ولی آنچه که برای ما معلومات رسید معلومات دقیقاً به همین شکل است و به همون خاطر میگم که پره این ملت در حالت گتاونست آماده باشن، یتیم فهم در حالت آماده باشه، رمضان رحیمزاده هم در حالت آماده باشن، شاهینای شورخ هم در حالت آماده باشن، شاهینای اصلاح هم در حالت آماده باشند و دیگر افراد دیگر منتظر که با این حالت میخواهند کار را انجام دهند در حالت آماده باش قرار دارند. ولی مهم ملت و مردم باید در حالت آماده باش کلی قرار داشته باشند تا اینکه در این حالت‌های هرج و مرج که امکانی با وقوع پیوستن و امکانی صورت گرفتنش وجود دارد، این ملت و مردم بتواند برای آینده نیک خود کاری را انجام دهند. دیگر ما و شما نباید فریبی سال 1992-93 هر کسی که آمد و قسم خورد که من میتونم کاری کرده، این ملت اگر او را نشناسد امکان دیگر فریب خوردن نیست. چرا؟ چون که پدرای ما فریب خوردن، باباهای ما فریب خوردن، ما و تو اگر فریب بخوریم فرزند و نبیره ما هم بمانند همون فریبی که پدر و بابای بعضی از ما فریب خورد و آمدیم تا امروز به این وضعیت قرار گرفتیم. دیگر فرزندی ما و نبیره ما نباید بمانند فریب خوردگی یعنی که پدر و بابای ما دیگر باید فریب نخورند. ما و شما باید دقیقاً در قضیه وطن و ملتمون کارمون خودمون، انتخاب خودمون باید انجام دهیم. در غیر این صورت وضعیت خیلی بدتر ما و شما را انتظار است. به خاطر که وضعیت ما را بد نکنیم باید این ملت آماده در حالتهای گوناگونی که امکان بصری ما و تو آمدن وجود دارد باشد. در غیر این صورت ما و تو یعنی که آینده خوب را نمیتونیم انتظار بدن. خوب، واقعا همه وضعیت و حالتی که امروز در جهان میگذرد یک حالتهای خیلی ناخوش در تمام دنیا، از یعنی که سوریه بگیر تا ایران بگیر تا یعنی که منطقه های دیگری یعنی که افریقایی بگیر، در بعضی از کشورهای یعنی که امریکا، در افریقا، در یعنی که شرق اوسط، در سوریه، در ایران، یعنی که وضعیت واقعا هم خیلی به یک حالتی بد دنیا در یک حالت تنیش و تضاد میان هم قرار دارد. از این طرف یعنی که خیتای، از این طرف هندوستان، از اون طرف پاکستان، از این طرف
یعنی که مشکلات و حادثاتی که در افغانستان است در منطقه میگذرد، در ایران وضعیت به این شکل است. خب ترکیه را دیده استیم وضعیت به کدام شکل های در یعنی که دولت های افریقایی که روبروی اروپا قرار دارد و امریکا را دیده استیم که نظر به طلباتی که در محیط امروزه قرار دارد و حتی به خاطر گرفتن گرینلندیا یعنی که آماده است که از بلاک ناتو که تیت و پیت می شود به این منجر شود، ولی باز هم گپ به همون شکل و پس رفتن ریتینگ ترامپ پس از اون حادثاتی که در نیوزیلند گذشت و دیده ایستادیم که این سال یعنی که چنونه که ترامپ گفته بود من در 100 روز جنگ قرار میتیم، بلکه در پس از 100 روز بازم جنگ های دیگری دامن زدن و خوب دیگر دیده ایستادیم که حالت چگونه با تنش ها مواجه هست و دیده ایستادیم که ریتینگ های پس یا این که اون چیزی که نظرسنجی هایی که صورت میگیرد در حادثات امروز جهان دلالت بر آن میکند که دنیا در یک حالت خیلی وخیم قرار دارد که ما و شما در روبروی عملهای انجام میشده قرار داریم. در مقابل یعنی که عملهایی که انجام میشود ما و شما میگه بخوای نخوای همین را تو باید قبول کنی. پس ما و تو که جزء جامعه جهانیم باید قبولش داشته باشیم. قبول هم که نکنی قبوله، قبول هم که کنی قبوله. یعنی علنه و بلنه گفتی خدا رحمتی مومن با فورتم همیه نه فورتم همیه. چرا؟ چون که ما کشور با اون بزرگی نیستیم که بتونیم در مقابل قرارهایی که جامعه یعنی کشورهای بزرگ اتخاذ میکنن در روی اون یگان مخالفت داشته باشیم. حتی با مانند دنی هم نیستیم که اگر یگان گپ شود تمام دولت‌های یعنی که منطقه در متحدی با ما کار کنن. روزی با تاجسون یگان گپ شود پوتین با درد خودش مبتلا، دیگر کشورهاش با درد خودشون مبتلا است. پس یعنی از نگاه سیاسی و از نگاه ژئوپلیتیک همین گفته ایستادم که وضعیت نه به اون شکلی است که شما فکر دارید هر چی که در دنیا میگذرد بخواهی نخواهی باید ما و تو اون قبول کنیم. چرا؟ چون که ما در اینجا کسی نیستیم که در قضیه یعنی که اون چی که گذشته ایستاده است ما بیشتر و بیشتر بتونیم تاثیر برسانیم. پس ما و تو باید چیکار کنیم؟ ما در کدام حالت باید؟ ما در حالتی که بودیم در همان حالت باید قرار داشته باشیم. یگان کار اضافگی از ما وابستگی ندارد. یگانه چیزی که هست هوشیار بودن در حالتهای تغییراتی که در کشور خودمون میگذرد. وقتی که مثلا روز دوشنبه یا سه شنبه یا چهارشنبه فهمیدیم که جان رحمانوف گوزوار پدنالت برآمده است، باید تو هوشیار باشی، بدونی که بازم آینده فریب و غلام همه عائله نباید باشی. فهمیدید؟ یعنی ما و تو باید در قضیه اون چیزی که میگذرد آگاه باشیم. نگذاریم که یعنی که با تقدیر ما و تو کسی بازی کنه. انا همینه آگاهی سیاسی من و تو میخواه. و مقامات رحمانوف یعنی که امروزها چنانه که در بالا گفتم شته زنی گاوی مرده اول میگن که شته گاوی مرده را نخورده. تا امروز وقتی که ما و شما شته خوردیم شته گاوی زنده را خوردیم. رحمانوف گاوی زنده بود. امروز در حالت سکرات مرگ قرار دارد و شته گاوی مرده را خوردن و از منتر ای شته گاوی زنده را خوردن. پس جوانای این ملت بدانند که شته گاوی مرده را نخورند. به خاطر که شته گاوی مرده را نخورند از نگاه عقلی و فکری جایگاه خودشون خوب بدونن. ما شما را بخشیدیم، بیایید انا این کار ای خیل میکنیم، انا امضا میکنیم میره، انا عفو میکنه جناب، انا این گپو دیگه گپو کنن. بچه‌ها خوب بودی خط باشه تو اینکه با مشکلات مواجه نگردیم. به همون خاطر ما و شما یگانه راهی که باید انجام تیم اون چی است؟ اون تفکر و تعمق در وضعیت و حالت‌هایی که ما و شما قرار داریم. پس هیچ وقت نباید چکار کنه؟ یعنی که سراسیمه در اتخاذ قرارهایی که صورت میگیرد باشه. پس در این خاطر وضعیت باید خوب آگاهانه هر یک کدومون دقت جدی بتیم. اونایی که در روسیه هستید وضعیت شما کاملا فرق کننده است. اونایی که در کشورهای مشترک المنافع هستید تقریبا یعنی که هم یعنی که در وضعیت هایی که با مردم روسیه بوده تقریبا یک از وضعیتون دیگر
اونونه که در اروپا هستید وضعیت شما کاملا دیگر است، اونونه که در امریکا هستید کاملا وضعیت شما به شکل دیگر است. چرا؟ چون که شما در حالتهای گوناگونی مقطعهای زمانی که اون کشورها به کدام سمت مایل هستند میباشید. پس دقت جدی بودید در هر اتخاذ قراری که میگیرید. سراسیمگی فایده ندارد، ما خسته شدم فایده ندارد. یعنی که هم وقت انسان وقتی که عجله کرد، عجله از شیطان است. در هیچ کاری عجله سراسیمگی نباید باشد و کار شما باید با پرسیدن، با یعنی که معلومات دریافت کردن باید باشد. در این حالت شما امکانی یعنی که وقتی شخصی که آگاهانه کاری انجام میدهد، شخص آگاهانه انجام میدادگی کار اون وضعیتش کاملا فرق کننده است از شخصی که کاری که انجام میدهد ناآگاهانه و همین خیلی اسپانتان نمیخواد کاری را انجام دهد. پس در اتخاذ قرارها سراسیمگی نکنید و امیدوارم که ان شاء الله می توانیم کاری که باید ما انجام بدیم در آینده نزدیک با هم انجام میدیم. خوب بیننده عزیز و گرامی، این بود تا اینجا قضیه و وضعیت و حالتی که ما و شما یعنی که باید روی آن صحبت میکردیم و دیگر وضعیت های گوناگونی هم از قصر رحمانوف با ما میرسند در قضیه وضعیت سلامتیش و ما دیگر چیزی از این بیشتر گفته نمیتونیم. چرا؟ چون که همه آنچه که در یعنی که وضعیت عمومی منطقه و کشور میگذرد همین بود، از این دیگر چیزی بیشتر ما گفته نمیتونیم. چرا؟ چون وضعیت و حالت فعلا انا همین است، نه از این چیزی بیشتر دیگر گفته میتونیم و نه از این یعنی که چیزی وضعیتی که باید اون چیزی را که ما تو انجام بدیم این ملت مردم یعنی که باید کارمونه انجام بدیم. خوب بیننده عزیز و گرامی، و چندین معلومات های دیگر از وضعیت منطقه ها هست، اگر چنده که اونها را باید ما در برنامه های عمومی یعنی که نامه ها بگیم، اما میبینیم که مردم باز هم یعنی که خیلی وضعیتشون به یک شکل های هست که نمیخواهند دیگر طاقت یعنی ایستادن زیاد کنند. خوب ما میدونیم مردم طاقت ندارند، مردم یعنی که در وضعیتی قرار دارند که اون وضعیت واقعا بد است. در ورزاب دهه چهارباغ کوچه ارچزار یعنی که از مردم 400 سومی پول جمع کرده هستند برای ترانسفورماتور که خودشون میکشن گرون میکنن سویتا گفتی گپا مردم رو مجبور کرده هستند که پول بدهی و این وضعیت در بسیاری از منطقه های دیگر هم با وجود آمده است که رحمان و مردم به همین شکل میخواهد که یعنی که باز هم از مردم فقط تنها پول جمع کنند. تنها همین نبودانید دیگر در مسئله دادن پول هیچ وقت سراسیمه نباشه. مردم از سویتی نبودگیشه گفتی گپا میبینن، وضعیت نگاه میکنن و باید بفهمی که شما در کدام حالت و وضعیت قرار دارید. یعنی تاجیک بودن یا اینکه دیگر شهروند تاجیکستان بودن دلالت نمیکنه که من فقط باید غلام باشیم و غلام باید که تنها یعنی که برای پول دادن باشه. چرا؟ چون که ما تو یعنی که وظیفمون پول دادن نیست. خوب بعضی برادران در مورد این که ارسال عکس ها که ما عکس روان میکنیم عکس ها را در برنامه نگذاشتید. بله میدونیم، بله چون دیگر برادرانی که منتاج میکنن ما البته گروه های برای منتاج داریم که در اونجا یعنی که همون عکس هایی که روان میشود گذاشته میشود، ولی بشود که بعضیش دیگر قضیه را نمیتونن فهمیده، عکس های روان کرده شما را نمیتونن گذاشته. و از غرم چند معلوماتی دیگر، از نورآباد چند معلومات، از وخش رسیده است چند معلومات، از خاروغ رسیده است، از شغنان رسیده است چندین معلومات. البته انشاءالله که همه اینها در برنامه های دیگری ما که انشاءالله حتما صورت میگیرد انشاءالله تقدیمتون میشود. خوب دیده استودید که از برنامه 207 8 9 10 11 12 یعنی 6 برنامه نامه ها از ناحیه ها رفت، برنامه های دیگری علاهیده نامه ما رو علاهیده نشر کنید رفت و فعلا تا 318 یعنی که من از اوشکا کردگی هستم به خاطر اینکه بچه منتج کنند و برنامه 19 20 21 هم انشاءالله که به نزدیکی من ثبت میکنم و میگذارم تا اینکه برادرها چکار کنن یعنی که منتج خودشون انجام تین
ولی فعلا تا 314 15 الحمدلله که منتشر شدگی است و دیگر برنامه‌های علاهیده که داریم اونها ان شاء الله که تقدیمتون می‌گردد و تا 321 برنامه‌های نامه‌ها از ناحیه‌ها تقریبا یعنی که منظور که برای مقاله نشر شدن آماده است 319 320 321 شب آماده شد و برنامه‌های دیگری که نامه مرا علاهیده نشر کنید از یزگلام است، اون 7 مادری که زندان شدن، از فیض آباد است، از فیض آباد 2 مطلب است و این چنین برنامه‌های دیگری که در مورد خب بعضی از دزدها و بعضی از یعنی افرادی که در وزارت داخله و این چنین کارخانه واحدی دولتی آماده است که مطالب واقعا بمب هستند. حتما ان شاء الله که در صدد آماده شدن اونها هستیم که روزهای نزدیک حتما ان شاء الله که تقدیمتون می شود و شما هم ملت و مردم از همه حادثات آگاه می گردید. خوب بیننده عزیز و گرامی، تا اینجا نهایت برنامه بخش اولی صحبت ما در مورد قضیه ها و آنچه که در کشور میگذرد بود تمام شد و در مورد الحمدلله ما در این ماهی تا این روزی که ما و شما فعلا قرار داریم تاریخ 11 یعنی تقریبا همه آنچه که مربوط به معاش های کارمندان اصلاح بود، یعنی که در عموم افراد کار میکردگی الحمدلله که به پایان رسید. الله برکت بتید برادران و خواهرانی که سهم خودشان به خاطر ادامه کار دادن، ولی در مورد قضیه مداوم بودن کار که ما گفتیم ما نیاز به یعنی که 625 یورگی دوتا، یعنی که 2 نفر میتونن که 625 یعنی 1250 چکار کنن در قضیه ادامه برنامه نامه ها و این چنین در قضیه منبر مهاجر باز هم همون 625 که 2 نفر دیگر میتونه 4 نفر تصمیم یا 1 نفر بگم من 1 نفر میخوام که 1 برنامه را به عهده بگیرم یا 2 نفر میخوان که 1 برنامه را یا 4 نفر میخوان که 1 برنامه را مثلا که تمویل کنن، ولی هر ماه باید که مشخص کنیم که تا دهم مثلا 1 بخشش تا 25 بخش دیگرش، تا اینکه دیگر همین کار 2 برنامه ادامه پیدا کردنش باشد. برادرانی که در امریکا هستند وضعیت من به اونو بیشتر یعنی که بعضی برادرانی که هستند معلوماتشون میتیم تا اینکه ببینن بفهمن که مثلا کارهایی که ما میکنیم چگونه اونها انجام میگیرن. پس برادرانی که دکل آگاهی ندارن همین خبر براتون میگم که باید بفهمید دستگیری کردن شما این ادامه دادن به همه معلوماتی که برای شما باید برسد ان شاء الله که ما صورت میگیریم. این پیپل که میبینید این پیپل اصلاحات میتونید توسط پیپل کمک خودتون یعنی که انجام بدید، چی در اروپا هست چی در امریکا هست چی در هر کشوری که هستید امکانی توسط پیپل و امکان توسط پیپل نداشته حتی برادران از داخل کشور کمکاشون انجام داده هستند. چندین مادران و خواهران داریم که از داخل کشور، چندین برادران داریم از داخل کشور کارشون انجام میتن. اون نفری که بخواهد برای مبارزه سهم شب بگذارد هیچ نفر نمیتونه او را یگان خیل پیش راه شب بگیرد، یگان مشکل ندارد، حتی با خود رستم میرسونش، خود رستم در مبارزه با همون مبلغ میرسونه. یعنی مهم که فهمیدید به همین رستم در دستش میتیش، رستم در مبارزه میتیش که مبارزه برای بازی بمون. انه را میگن یعنی که حکمت بالغه الله سبحانه و تعالی برای مبارزه بردن در این راه. خب برادران الحمدلله یک برادر دیگری داریم که سهم خودش در این راه به همون شکلی که برادران دیگری برای کمک کردن 1 نفر از یعنی کارمندان اصلاح بود، 1 برادر دیگری الحمدلله پیدا گشته است در قضیه دستگیری کردن برای یک کارمند اصلاح که این هم خیلی برای ما یک کاری خوب است که الحمدلله هر ماه اون برادرم کارش انجام می‌دهد. این دلالت و سبب می‌گردد که کارهای اصلاح هر روز انجام می‌گیرد. شما دیده استادید که اگر همین مبلغی که من گفته هستم با کلی برسد هر ماه، یعنی هر روز شما دیگر برنامه می‌بینید، یگان روز نیست که اصلاح بدون برنامه باشد. این دلالت بر اون است. البته نوارهای شارت کت ما کم شدن، یعنی که شارت ما خب دیگر امکانی پرداختی آنچه که باید پرداخت شود کار شود نداریم و اگر بازم یعنی که پیدای همون قضیه شد ان شاء الله که برنامه شارت ما که
یکی از برنامه‌های خیلی پربیننده یعنی که در شبکه‌های اجتماعی بود باز هم ادامه پیدا میکند. خب اون هم برمیگردد به خود همین مردم تا اینکه کاری را که باید انجام تیان. خوب بله بیننده عزیز گرامی، بار دیگر میگم تماس بگیرید با اصلاح کاری که باید انجام تیه. تو در روسیه هستی، در تاجیکستان هستی، در چین هستی، در توسط پیپال میتونی، توسط یعنی که یو اس دی تی میتونی انجام داد، توسط کیوی کشنوم دارد یعنی که کشیلاکایی که هستند توسط اونها، توسط کریپتووالیوتا، هر شکلی که هست امکانی انجام اون کار وجود دارد و ما میتونیم که یعنی که اون انجام تیم. خداوند برات نعمت داد، پس نعمت دادگیشه در راه الله اون چیزی که باید انجام بودی و انشاءالله نتیجه اون حتما خواهی دید. خب بیننده عزیز گرامی، در قضیه وضعیت هایی که در دنیا گذشته ایستاده است ما همین قدر برای همه ملت و مردم بگیم. یعنی بعضی از کشورهای هستند که اونها یک پرزیدنت دارن، وزیر داخله و وزیر دفاع، و بعضی از کشورها هستند که اونها یعنی که نه وزیر دفاع برای اونها را اهمیت دارد، نه وزیر داخله مهم اهمیت دارد، نه امنیت یگان چیز اهمیت ندارد. چرا؟ چون اون نظام است، اون نظامی که توسط عقیده استوار است. نظام های توسط اعتقاد و عقیده استوار است، شکستن اونها واقعا مشکل است. چرا اونها تا پای مرگ جنگ میکنند. این است نظام هایی که توسط بنیاد اونها توسط اعتقاد است. پس یعنی که در این قضیه ها ما کاری و وظیفه ما برای وطن خودمون است. ما جز از وطنمون دیگر یعنی که کار نباید انجام تیم. تنها آنچه که باید انجام تیم برای وطن خودمون هست و این کار باید ما و شما حتما به شکل بهتر انجام تیم. خوب بیننده گرامی، در قضیه های عمومی دیگر ما باید همین بود و در قضیه های خصوصی که مربوط به عائله اومد رحمانوف بود همین بود. امیدواریم که انشاءالله آگاهی شما وضعیت در همه حالت هایی که باید صورت بگیرد انشاءالله که میفهمید و وضعیت و حالت به خوبی درک و آگاه میشوید. خوب ما فعلا در برنامه چند نفر است، یک نفر از برادران بله 3 نفر بودن خارج شدن. منتظر باشید تا وقتی که ما صحبت میکنیم منتظر باشید تا وارد شدن. خب 281 نفر در گذاشتن لایکاشون گذاشته است و این چنین در نظرسنجی 380 نفر اشتراک کرده است. 93% یعنی که آواز دادگی ها با فایده رحمانوف و عائله یعنی که تغییرات کادری را گفتن و 7% به فایده هم عائله و مردم، یعنی هم عائله فایده میکنه و هم مردم فایده میکنن. خب با همین شکل دیگر پاسخ دادن. خب برادران توسط برنامه وارد شوید و اگر نمیتونید توسط واتساپ میتونید که زنگ خودتون بزنید تا اینکه صحبت داشته باشید در برنامه. پروردگار ایزدل مظلومه 7+70 برادر محمد اقبال السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. پروردگار نگهبانت باشه. پروردگار من آوازات نمیشنوم. برادر محمد اقبال من گپ میزنم. برادر محمد اقبال رحمانوف میگم که رحمانوف اولش پروردگار این ظلم ظالم قطید میبری. امروز نبری پگاه انشاءالله رحمان میبری. سفر داری فکری گرچکتا نکن. گرچکتا اولش پروردگار اصلاح نگاه کیسه است. فکری گرچکتا نکن. آج برادر محمد اقبال برای برمت گفت که فایده نامه ها از نهایه ها را چی دیدین؟ اگر هم برادران نمیبدن همین برنامه ها نمیبدن که تاجیکستان رو چه که تاجیکستان نوم نداشت. تاجیکستان گورستون نوم داشت. گورستون. اگر انت خب کبرا بگون چیه رستم در سر خدرات بیا که آنها گورستون را میبینی. اگر مردک باشی ای رسی میره در ترکی زن تا فرق نمینه ای خوارد یا اپاد. اگر انت خب کنیم بریم برادر محمد اقبال قسم با الله نخو که یک سمیه ایتا مردم گوزین کنه. ای ما را با خدا قدم مردن مو بی.
خب من نمیرم اینا دسته خدت امروز پگاه بچهش بیایم والله قسم بای بعد میشین برادر محمد اقبال. بله اینا میدونید دیگه بخدا قسم مردم چوی تا خپن به نام الله. بله سلامت باشید. سلامت باشید. نمیدونید دیگه برادر محمد اقبال چی بگوییم مردم به نام الله اگر نخواهی برنامه نامه ها از ناحیه ها شید حالی هم او در گوشت ندر ما باشه تر مردنت بی. بله ما در اینجا آزاد گشته هستیم والله قسم ایکو باید مردکای ما در زندان خلفا را باید ما و دندونا بکنیم برادرها را هوی کنیم. این رحمانو فقط ره گفته زد برای بچه خودش ره گفته زد برای مردم برات و امینه چلچق میره و امینه خوک میره و سه میره برا بچه من باید برای اسفال بروا این مردنی ماه بی روستان و اسفال رفت کم بغلترین ما باید با اسفال بروا این رحمانو تر مردنت بی و ای دورندگی با خدا قسم برادر محمد اقبال همین روز گفت زدم و یا عربکش میگه که 25 سوم 30 سوم ایمان روزش میگیره اتر مردنت بی رحمانو و ای دورندگی تو ایشالله رحمان کو تا قیامت اکوان تا گشنه میره اونجا بعد جواب سوال تا میتی تو رحمانو تو نباشه کو دای دینو سری نداری تو رحمانو اولش پروردگار تو رفتنی امروز پگاه نک باید کو پیش ایخت کو باید اول اس روی کانی تو رحمانو ای باید پیش ایختش باید کسی باید روی کنده بعد دلش های دینو خنک میشوه ای خون خورد سری نکرد دامی جنگی برادر محمد اقبال ده سال رفت سه سال رفت چند هزار آدم مردن کی ده سال یا ده سال جنگ شید ای 34 سال شید ای او جنگ زروندی رحمانو ای نخواه تو اسیر نکنی رحمانو بله بر پدر نعلت را رحمانو تو کای سری منی رحمانو کویا بر ببرو گاب زن کای سری منی دا و گفته تو کنی رحمانو این اخو فرزندای مردم نو ساعت بزنن و بلوش برام با اجازه شد که 5 مینوت برا تای خوکش که هیچ کنه فهمه این مردانی ماه بی برادر محمد اقبال سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. آوازات نمیشنوم برادر یگان چاپلوس درمد سایدینی تم کن برادر محمد اقبال چاپلوس از صداش نمیشنوم چاپلوس دو سال نو زاگن رنگ خودش وری ولی هوش ندارن انشاءالله. برادر صداشون رو نمیشنوی اگر که میشنویدی یگان مشکل نداشت انشاءالله هر نبروردم و تصدیق خودت انشاءالله که حتما که همین چاپلوس که داخل شد میتونه که به مشکلات انشاءالله که داخل شای خوب صحبت کنی خدا خواه ترین. خب برادران فعلا کسی نیست و برنامه من هم امروز هم قدر زیاد نیست از 2.5 ساعت ما دیگر زیاد رفیرم نمیتونیم کرده و همون خاطر آغاز برنامه است باز وقتی که خارج شدن از برنامه میشود بعد چی میگه ما میخوایم صحبت کنیم. خب زنها داخل شوند صحبت کنن خواهرها داخل شه صحبت کنه وضعیتی این موضوع رو میتونیم که از زبان مادر و خواهر بشنویم اون تاثیر سخن مادر و خواهر میتوند که بیشتر از سخنانی افراد دیگر باشد. پس در قضیه ها انشاءالله که کوتاهی نکنید همه برادران و خواهران در قضیه هایی که میدانید میبینید میفهمید یعنی که کوتاهی نکنید انشاءالله داخل شد صحبت کنید. میتونید توسط واتساپ که در اکران رفته ایستاده است زنگ بزنید صحبت کنیم اگر کسی امکانی صحبت میخواهد صحبت کند. بله سلام علیکم فرما واتساپ. سلام علیکم. علیکم السلام. سلامت باشید خوبیم.
من یک صحبت میکنم همه یکون چی طرفدار یکون کس یکون چی نمیخواد همین بعد دین فقط مقصد رای حق دولت پروری را مقصد بله گوش کردن داریم کو گابزا کو عدالت که همین پیشوای ملت امام رحمان دولت عدالت پرور داره من یکون کس کار ندارم برنامه ما سیاسی ای ما کار داریم با رحمان نه اکا جون من در یکون کس کار ندارم و همین شما یک سخن چی زدین برای حدیثی گفتگی من کم طرف شما این کار کردگین و وقت و قسم یکون جده یکون کسده یکون مثال سخنای شما دانه یکون کسده گپ تا بگو خیلی خبیسه با شرح نکن من انا ایخیل انا من اوخیل نه همین گپ تا بگو که بفهمیم چی گفتنی گپ زا مرحمت گوشت میکنیم شرح نکن گپایی که نمیدونیم گپ زا چی گفتن من همین سوال دادم در شما گفتم که در حدیث البخاری آمده که هر کسی که بر ضد پادشاهی خود گپ میزنه هر کسی که پادشاهی خودش مقصد بر ضدش چی میکنه راهبراشون پادشاهاشون سروراشون چی میکنه مقصد به مثل زمان جاهلیت دوره پیغمبر بوری اذیت اشکنجه میکنه درست اذیت اگه خلاص گوش که بست گوش که گپا رسول اکرم صلی الله علیه و سلم هیچ وقت حدیث نمیگه که یا حدیثش مخالفت صریح به حدیث دیگرش کنه یا اینکه هیچ وقت حدیث رسول اکرم مخالفت صریح به آیات قرآن نمیکنه الله در قرآن گفته است اطیعوا الله اعوذ بالله من الشیطان الرجیم صدای صدا بسیار بد تری اخو میکنه و مخاطب میکنه الله سبحانه و تعالی در قرآن میگه که اطیعوا الله و اطیعوا الرسول و اولی الامر منکم اطاعت کنید الله پیامبر و اول الامر منکم اول الامر کی منکم یعنی از شما باشد همون اول الامر کی است اون شخصی که از ما باشد یعنی ما مسلمانیم نماز میخونیم دین داریم مسلمانیم اول الامر کی از ما باشد اگر اول الامر از ما نباشد پس اطاعت ما از یعنی که فرض نیست واجب نیست که ما رو اطاعت کنیم رسول اکرم میگه اطاعت کنید شما امیراتونه در حالتی که اونها نماز میخونند وقتی که امیر نماز نخوند پس اطاعت ما از گردن اطاعت کردن او را از کلای ما سلبه نمیتونیم او را اطاعت کنیم دیگه فهمیدی پس وقتی که در قرآن الله میگه که در روز یک سوره است که در نماز میخونی یعنی که همه وقت در نماز میخونی همون سوره را فویل للمصلین میخونی امیره فویل للمصلین چی معنی داره فویل للمصلین چی معنی داره گپ زنین اکا گپوتو ما گپ زدم گیرین نه ما گپ میزنم میخوام که دیسکوس کنیم تو اینکه تو بفهمی دین قطعی گپ میزنی من دین قطعی گپ میزنم یه حدیث قطعی نمیتونی دین شوه تو باید دین پره یا بفهمی یا نمیتونیش فهمیده فویل للمصلین چی میشوه خیلی من مثال نمیفهمم چیزا مرگ به نمازگزاران میشوه مرگ فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساهون مرگ به همه نمازگزاران نه اون نمازگزارانه که نمازهاشون فراموش میکنن یعنی مرگ به اون نمازگزارانه که اونها نمازهاشون فراموش میکنن یا اینکه نماز عصر قریب شام در آمدن میخونن نماز خفته شامشون قریب خفتن در آمدن میخونن این نماز پیشین قریب قضا شب پیشین در آمدن عصر میخونن یا حتی همین ها رو هم گفت از وادی در جهنم پس دیگه مرگ به نمازگزاران عمومی آدمایی که الله عبادت میکنن نگفت است انه که تو که دین نمیفهمی بگردی میگه خداوند در قرآن گفته است که مرگ به نمازگزاران و همون خاطر دین یک حدیث نیست که تو میخوانی او را و میخوای توتی وره گفتنش میگیری الله در قرآن گفته است که ولا تقربوا الصلاة و انتم سکارا به نماز نزدیک نشه وقتی شما پیونی عرق خوردگی به نماز نزدیک نشه ولی در اصل این آیت هم میخونیم ولی حکمش منسوخ است الله سبحانه و تعالی با آیت دیگر این آیت حکمش منسوخ کرده است ولی تو که نفهمی دلالت نمیکنه که در امام بخاری در مورد اطاعتی یعنی که امیر و پادشاه رحمان و مسلمان نیست
رحمانوف یه آدمی نیست که از دین ما باشه که الله در قرآن گفته است اطیعوا الله و اطیعوا الرسول و اولی الامر منکم و اطاعت کنیم از امام رحمانوف. امام رحمانوف شخصی نیست که او نماز بخونه طبق حدیث دیگر پیغمبر اگر نماز خونی اطاعتش که نیست او آدم. من نمیتونم شورا اطاعت کرده به این حدیث رسول اکرم. رسول اکرم گفته است گفتن سخن حق در مقابل پادشاه ظالم بزرگترین جهاد و نبرد است. این حدیث است. پس تو یک حدیث خطی افتؤمنون ببعض الکتاب و تکفرون ببعض، و یا با بعضی از آیات قرآن ایمان میاری با بعضش کافر میشه؟ تو حق نداری. یا دین کامل قبول کن یا میتونی کامل قبولش نکنی. فهمه؟ آها گبزه که گبزه چی فهمید؟ اکه گوشت میکنم گبزه ته مرحمت. من همه گپوتونا قبول دارم، همه چیزوتونا. من یک سوال میتونم جون. سوالم نکه دیگه، سوال کردی جواب تا گرفتی. گپای من گفتم کجاش غلط بدن. سوال دته اکه. سوال من بته. سوال کی منته؟ من فهمیدم خلاصه ما همین گپای شما خیلی برآوردم خلاصه ما که مقصد در دنیا که باید نماز بخونی راه روز عدالت این چیزا قبول ما فهمیدم. که در دایره همین خلاصه کارگیم یک سوال بتم نکه سوال نکه. همین گپای من گفتم الله و پیامبر گفته است همه را قبول داری یا نه؟ سوال دته. نکه سوال همین گپای یه حدیث البخاری، حدیث امام بخاری، حدیثی که از کتاب امام بخاری آوردی، همه حدیث ها گفتی. من در مقابل چند تا حدیث آیت آوردم. قبول داری یا نداری؟ سوال دته. سوال یاد دی او یا نه؟ تمام. چیزی که برای حدیث میگن من قبول میکنم. هیچ وقت حدیثی گفته رسول خداوند پروردگار هیچ وقت درست نیست، گناهگار میشه. که یک سوالک بخشیش عذر وقتونه بگیرم بتم. بکه سوال تو вообще رنگ همون یه ریاوری در سوال میته. سوال دادی سوال تا جواب دادم. میگم قبول داری؟ میگم قبول دارم. گبزه من همین حدیث خوندم، 93 کتاب البخاری خوندم، همش مثال قریب از یاد میدونم. امام بخاری 93 تا کتاب نداره. 93 کتابی که البخاری پروگرام ده هست کو 93 کتاب درباره نماز، درباره ادب، درباره ایمان، درباره بله تربیت نماز. گبزه برابر. انا کمی همه میرا من خوندم. یکمی کتابش درباره ایمان است. یکم بدونه میگم مسلمان میگه همین درخت چقدر مثال یک دروازه و در گرد شاخچه‌های بسیار داره. میگه همین اسلام شما، دین شما، حقیقت شما میگه همین خیلی که مسلمان مومن همش میگه همون انسانیه که ای دست ای زبانی او هیچ کس آزار نمیوه. میگه در فرد روز قیامت میگه ای او مسلمان هیچ که ای زبان ای دستش هیچ که آزار نمیوه. اکه گوش که فهمیدم. اکه فهمیدم. المسلم من سلم المسلمون من یده و لسانه. حدیث تا اگر با ترکی خونده من به همون گپی که پیغمبر گفته استش گفته استم. تو با ترکی خوندهش من به عربی گفته استمش. مسلمان همون مسلمانی است که سالم میمانند، امین میمانند مسلمان ها از زبان او و از دست او. فهمو؟ ایره رسول اکرم حدیث صحیح که رسول اکرم گفته است. یعنی این گپا با من چی ارتباط داره؟ رحمان و از دستش نه مسلمان امین موند، نه زردشتی امین موند، نه مسیحی امین موند، نه بدین امین موند، نه بودایی امین موند، نه غرمی امین موند، نه کلوبی امین موند، نه پامیری امین موند، نه مشرک امین موند. یگان کس امین نموند. مسلمان نه، مسلمان کافر مرتد ایدست تو امین نموند. همورا بازی همون مبارزه بردیم. قبول داری که پدن علادی از ظالمای 600,000 توجیک از لعنت کرده الله؟ قبول داری امیره؟ بخشی شکا به ادبی میتونم برای نگاه تونده گپ زیستم. اکا پیغمبر خدا میگه که هر کسی میگه که بنوزه بگه که من عرب و من قدر قیمتم در نظر. من این میره من درباره ملت محل نگفتم امیجا. گوش که درباره محل ملت نگفتم. من میگم که رحمانوف من سلم المسلمون من یده و لسانه ای دست رحمانوف نه مسلمان، نه غیر مسلمان، نه بودایی،
نه زردوشتی، نه مرتد، نه خریستیان، یگان کس دستش امین نمون. من انایتا گفته ایستم نه بد کلابی و پامیری و خوجندی و یگان کس امین نمون. تو در مسئله ملت قوم نگذر. من در مورد ظالم بدن رحمان و سالم نموندن تمام مردم کشور چه از مسلمان غیر مسلمان ضرر دیدنش گپ زده ایستم. در همین باور داری تو؟ باور داری در همین گپا؟ اکا جان من همه شما فهمم. خلاص که بفهمی تمام دیگه بحث فی همش آدمی که میفهمه چی داره کنه دیگه بحث میکنه. من قطعی خدا دولتی که همش میفهمه که رحمان ظالمه، رحمان قاتله، رحمان آدم کشه، رحمان بدبخته، رحمان همه چیز هست. چی داره کنه؟ من قطعی خدا دیگه بحث کردن هم خاطر لازم نیست بحث زیاد کردن. خوب اسدالله همین کامera خیلی روتا نخواسته احساس ببینه ناشکری کوچیکا پا اینترنتت بزی با الو کابزاکو علیکم السلام. بله اوزو تومادست یا بله بچه پرچوز کشه دیگه کس اسدالله گابزه خوب عمر ابن خطاب بله. سلام و درود برادر عزیز، امیدوارم خوب است. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. بله برادر. الله این طرفداراش الله لعنت کنه. این پدر لعنتو چی جواب میگن در این پیش این مردم؟ الله اینو خور کنه که اینقدر حرام هستنه. این گوز بوری جونش میبره این نسبت او لعنتیه. بعد چی کمک کنیم شما لعنتیو؟ سلام و درود هموطنان عزیز، امیدوارم خوب هستین و هموطنان جوزیده من. الله همه شما را ببخشید. لا اله الا الله انت سبحانك انی كنت من الظالمین فاستعیذ بالله من الشیطان الرجیم. استاد آواز من هست نیست نمیتو بدریجه. الله این ظالمای نابود کنه. انشالله این ظالمان نابود خواهند شد. الله این لعنتیای نابود میکنه. امام علی رحمان چقری لعنت کرده ای الله روزی تو کم مونده ای لعنتی. با اون طرفدارانی که طرفداری از تو میکنم. صدای من هست استاد؟ صدات هست بله بله صدات هست بله. اون طرفدارانی که طرفداری از امام علی میکنن که الله شما خور کنه جواب میگه نه امام علی میبره گوزبوری جونش. بعد انمو شکرالله شیرو شکرالله سابیلویویچ 05/01/1981 سال. ای حرام خرکلا تو حرام زاده کو جواب میگی. من فکر میکنم تو ششم عادل ده بود برادر گری کوشش کنه بیا ایش تهدید اوش حقارت را جواب میگه ترید نه مایس الله یو خور کینا اینو امام علی دمان کوردور تمام امام علی دمان کور امام علی گوش کن امام علی گوش کن من الله تو را لعنت کنه امام علی. دیگر این جوانو از با این کشتن و با این ترسوندن تو خونه رفتن و اولاد از ظلم کردن دیگر این ما نمی ترسیم. دیگر این جوانو ای مردن دیگر نمی ترسن. دیگر مردن با کلا میگیرن زیدت میزنم لعنتی. روزی تو کم مونده که لعنتی فهمیدی؟ انشالله شکست تو نزدیک های انشالله پیروزی در دست مردم های انشالله با اون امنیتی و سگ و او زیوانی دوروی که طرفداری از این مالی میکنین که جواب میگین همتون فهمیده نه؟ حالا شما خور کنه لعنتیو شما بسیاری بعد انشالله یکون کور کرده نمیتونین. بعد همون کسانی که من ریگری میگفتین همون ریگری منو همون نظارت میکنین. همون اولادی من در کدومش در یکون تسپلیشن دیویژن میکنین هوایی در مرغو همون اولادی من مرغی نکنین اشتونا در سرتون گیرین با هر روح این امام علی
این یک قتیله یا مکروه با هر روحی میتونه که کشتونه اگر دم نزدین خب کردین اگر یک تحته میکشتونه اگر که ظلم کرده یک تحته یه دقیقه همین من اگر بخیزم ظلمی که رحمانو با اویله ما کردگه با ما کردگه فقط بخیزم ایگه پی خودم بزنیم مردم میگه که محمد بول ما هممون ظلم دیدگیم ما نشتیم که او چایت را رحمانو چخیل ظلم میکنه زنیت را ظلم کاست دودار تا ظلم کاست او تا کشت است ما خیلی کشت است خلاص خیلی خدا رحمت کنه یعنی همینجا مبارزه را باید عمومی بریم ما خطاب با خشت دارم ما خطاب با دودارم ما خطاب با هم قشلاقیم یا در کار نیستن عموما مرد باید همه وقت کوشش کنه یعنی که اون چیزی که میبینه گپامون عمومی برادرها بیدار شه برادرها ظلم است برادرها ستم است برادرها آماده باشید یعنی که خطاب مبارز همه وقت عمومی هست نه اینکه یعنی که برای خودش فقط برای خشتبار خشتبار تا کوشش که به اس ام اس خاطرش که بفهمون شد تا بهتر میفهمن ای که میبروی مثلا در افیر مشکل برادر من گپ پرا نگفتم که استاد من گپ پرا نگفتم از من شروع فهمونو من برای من در فرق نداره پولی مرغ باشم پولی کششون اوخی دیگر فهمن که ظلم همون امام علی چند که خواب کرده هم که ظلم میکنه میکشه برای باید تمام مردم هموطنان در چی گفتنیم هموطنان عزیز آماده باشین نشور شوین نشتون در سرتون گیرین مثال اگر که تو چند که همین خواب کردیم یک و یک نوبود میشوین من در فرق نداره امام علی چی کن میکنی نمیکنی تو در حکومتی آینده جواب میگی کسانی که ریگری میگفتین انا میخواه شما نظارت کنید اگر که لیشن دیویژن چید پایبین خیزین و اولادو دارم من خیشته بودم چی گفتیم اگر که خواب کردین یک تحته لبوی کور میکنه یا زرتون میکنه یا یکون کور میکنه همشه که نیستون میکنه مرغ بوری مرده میرارین برای اول اوز قطع شد برادر اینترنتت بزیبای برادر رگر او اینترنتت بزیبای خواهش میکنیم برادرها در عموم همه وقت کوشش کنه در مبارزه گپ‌های عمومی بزنیم رحمانوف گپ عمومی میزنه با منفعت اویلش کار میکنه ما وقتی گپ عمومی بزنیم با منفعت ملت من کار کنیم ما باید فرق کنیم مبارزه مون در همه وقت بله مسلم بفرما مسلم سلام علیکم و رحمت الله علیکم السلام و رحمت الله اوضاع بزیبا اوضاع بزیبا مالیسته آخه انا که در پیش میکروفون بگم دهان تا در پیش میکروفون نه سوزه گبزه اسدلو نیسته گب تا اسدلو نیسته یا گبزه برای برنامه ما برنامه اسدلو نیست اوز یا کده ما فهمید مکمه بالا مکه که زمان اسدلو مکمتی و خطی فهموندنی شما مخلوق گب دادیم که مثلا یک کسی زرومد یا اویا که یه حدیث گفت خیلی که یه حدیث قبول میکنم این حدیث قبول نمیکنم و برای همین کارگرای حکومت مراجعت مقصد همین کار میکنه ما میفهمیم که ما نمیخوایم که مثال کلسترات و مثال سیکه و ایده کفت نصب کنه مثال زندگی چون ایها اینجا روزی میابین همین کار حکومت در کار میکنه در پروکراتور و در وزارت در دیگر کار میکنه زندگی چون نصب میبرید نه که خیلی چیزا بفهمیم که شما در کفر غاو شدین کفر شدین سبحان الله شما نمیفهمید دنیای همین چون در زندگی میکنین و میفهمید دوباره نه که قیامت کنه سوز دوزخ دهیم مقصد ما گفتنیم که شما ها همین نیکور میکنن نیکورشون درست نیست همین کودکوشون ولد زینو تولد شده نعوذ بالله نمیفهمن یا دیگه خیلی گپ سخنه امی بفهمن هم اینسانو کفیران یا خیلی میروان پیش حجمیزه و مسلمان شدیم تمام همه توحید فهمیدن میروان بود در پروکراتور و در وزارت در کجبه و در دیگر مسلمان نکشن شما بدونه که شما کفیرین زناتون حلال زناتون حلال برادر گرامی همین حکم در دست حکم گوش کنی همین مایلش بفهمون ترامپ یا برادر یا بار بیس گوش که تو قاضی نیستی
تکفیر تو نکردم تکفیر تو شاگرد ابو محمد مدنی بست، شاگرد ابو و محمد من مدنی، گفتم که این همون کافی را نه شاگرد من ابو محمد محمد مدنی را مدنی وقتی نباشی اگر دور محمد مدنی تکفیری او وقتی خلاص دروغ بس است فرق کفا مولا مورا گفته است اوخی بس که همه را حکم به کفر نکوخی تو نه توی حق نداری نه مایلا حکم به کفر همین نکیش حاج کسا دفعه گفت دیگه بگو تموم همین پیام کلبرو تا رسول کلگیبه برادر. امنیت همین مسلمان ها گفتی که برادر گرامی ما یک مسلمان های مظلومی که در اطاعت ظالم قرار دارند تا ایبا اجازه نداره که مسلمان نیست یک امرا مسلمان باشن کفری هم در سر چون برمیگرده تمام لازم نیست حکم کردن پیام من همین چیز امام علی رحمان کفی را در همون امام علی رحمان کف نکنم همین را بفهمان همین قول پیام او فهمیدگیان که مجبورن نفهمی او مجبورن برادر اما چی گرامی کار میکنم با در یک از کتی گفته یک کسی گفتیم با نام الله بس کرد برو مده کو الله میگه دعوت بفهموندیم که حدیث قدی قرآن قدی فهمید با خدا قسم کورا بس کرد برو مده کو نیکی میتور هزار کور کدیستیم با امید چی کور کدیستیم میگن که ما با خلق یردام میکنیم خلق با کفر یردام کدن درست نیست یخی میفهمی امام علی رحمان کفر مطلق کفر بامی حدیث قرآن همه قدی کفر که کسی وای نمیگه چه وای یو کس مسلمان تو نمیتونه کو یکی مردمی آن برادر کوی گرامی خدمت مرده کور کدی هیچ بکنیم همین مسئله های دینی در التماس تو گپ نداری بگو من از گلوم مردم از گلوم ظلم نکن ما میریم گفتی گپا مردم این گپای عادی یک گپی که تو بتونی پیام رسونده تو با کافر گفتن او چی فایده میگیری سوال یگان فایده نمیگیری کار تا گپ زد تو مبارزی تو قاضی نیستی وظیفه من تو قاضیگی نیست حکم حکم نکه خواهش میکنم برو گپ زد بگو که تو فلان ظلم داری همون ما هم خب کنیم که کور نکنیم برای همه کار خلاص کار همون نکنی کور نکنیم در یعنی ما در لازم نیست کگبه در ایزگه در کور ما نکنیم حکم کنیم یگان کسا من سلامت باشی برادر گپت فهمو شد همینجا من یک گپ میگم تون خواهش میکنم ما تکفیری نیستیم ما یعنی که کافر را کافر میدونیم مسلمان را مسلمان در یگان گپ نیست هر کسی که مثلا طلبه میگم من مسلمان نیستم عشق مسلمان ما غیر را مسلمان بدونم من خودم اسلام خارج میشم درست وقتی که خواهش میکنیم هر یک مسلمان باید بدونه که وقتی تو حکم به کفر میکنی یا آدمی را که نمیدونیش کفر او میگرده یا به سر تو اگر همون مسلمان باشه پس حکم نکنه باید درسته یتیم یا بدبخته درسته رمضان رحیم زاده یا خدا زاده یعنی که بدبخته ولی ما حکم به کفر نداریم من رحمان وقتی میگردم میگم منکر 5 رکن اسلامه یا آدم یک حرفی قرآن انکار کنه اگر و اسلام خارج میشه وقتی منکر 5 رکن شد معلومه که حکم او چی است من به دلیل هم نگفتم میگم من به دلیل نگفتم میگه خواهش میکنیم در عموم حکم تونه یا اینکه گپای خصوصی تونه یا گپ به اولاد ما یا گپ به خیش تبار ما یا گپ به همسایه این گپ یگون معنی نداره گپای عمومی بگو یگون گپای بگو که برای عمومی مردم ارتباط داشته باشه گپت به خوجندی تاثیر کنه گپت به پامیری تاثیر داشته باشه گپت به غرمی تاثیر داشته باشه گپی تو در رگر بره یا که در قرغان بره مخصوص برای قرغان رگان برزا بر شهر نر به پیش اگون گپت نمیگم ولی تو در بیرون مخصوص برای یک منطقه گپ زدن یعنی هیچ من پریویس من بخوام فقط برای قرغانی گپ زنم مگرم این مردم دیگر یه جمع تماشا داره اینا چی باید بوشن مبارزه ما برای تمام مردم های تهدید کافر گفتن حکم کردن برای یه منطقه گپ زدن یه منطقه ظلم داره برو میتونی گپ زدن برادر من از فلان منطقه امنیتی ها ظلم داره با منطقه ما این ظلمش ما ادامه پیدا نمیکنه باید که یعنی که یک گپ عمومی نه حکم با کفر کن نه فقط یه منطقه را به یه شکل گپ زد که گپ خصوصی بزنه گپ خصوصی نزنه گپ خصوصی میزنه پرابلم بختون میشه و بعد با گریه را میبره سر میکنه که برای چی میتریش دست وقتی تو گپ عمومی زدی یعنی که تاثیر تو عمومی داره ولی وقتی گپ تو خصوصی میزنی شخصی میزنی این گپ تاثیر در ضرر در خود دارن لازم نیست برادر ولی عمر رگری گپ زد میکروفون تگیرون که گپ زد رگری خوب رگری میکروفون رو گیرون نکرد بله
خب بله، به همین شکل امیدوارم که انشاءالله در مبارزه هر یک قدم ما و شما باید که یعنی که گپ مونه، تاثیر مونه، سخن گفتن مونه، وضعیت مونه، حالت مونه به یک شکل بهتر و خوبتر بتونیم بیان کردن، نه اینکه ما یعنی که ببرویم برای یک مثلا کار برای یک بخش قطعی کارمونه انجام بدیم. خب بله، سلامت باشید برادران که بله بیننده گرامی، در گذاشتن لایکاتون کوشش کنید که کوتاهی نکنید و در نظرسنجی هم 554 نفر و 9 فایز یعنی که آواز دادن که با فایده هم اویله و هم مردم های تغییرات کادری، ولی در 91% دیگر با فایده رحمانوف و اویلش تغییرات کادری که رحمانوف و میگرده در وظیفه میموند، یعنی که تنها و تنها به همین شکل چیکار میکند، یعنی که قضیهش میموند. برادرای گرامی، وقتی صحبت هست وارد شید صحبت کنید، چون ما گپای عمومی که داشتیم گپامون صحبتمون تمام کردیم، دیگر گپای تکراری نمیخوایم بزنیم. گپ یعنی که همون مداری معین و مشخصی خودش دارد، به همون خاطر خواهش میکنیم در صحبت کردنتون کوشش کنید. برادرایی که میخواهید صحبت کنید، بعد یک نیم ساعت یا 2 ساعت وقتی برنامه تمام میشه بعد میبینی که 15 کس در اومدگی منتظر صحبت است. بله گریگری بفرما. سلام درود برادر هموطنان عزیز، من در شما چی گفتنیم؟ هموطنان، دشمن خودتون شناسین کی است؟ دشمن شما. پرابلم اساسی نمی قاتل امومالی است که همه ما با وضعیت بد گرفتار کرده. ای یک دین سیته است. مسجد محکم کن، ملا کش، قاتل، مادر به خطا رفته. مسجد محکم میکنه، ظلم میکنه، خاموشی توکای خاموشی میکنین توکای. آخه کمتر فراست عقلتون کار فرمین چو کردستین و طرفداران امومالی امو حکومتی و یکی از امومالی طرفداری میکنین. آخه یک کمتر اندیشه کنین که چو کردستین. رتبهاتون زدگی چوپلسی تپته روخی. کمتر پشتونا در سرتون گیرین که اگر همی رستم شود بالوی شما هم ظلم میشه. این ایتی مفچکو کرسته اومدی. آره اوه کمتر فراست عقلتون کار فرمید. من شیخ خانم برادر خیلی بعد با اگر یکون چوبستی اومد اگر با هم صحبت میشیم نمیگروریم یک کنار میستو میلش. اگر شعرهای گذشتگی باشه نخونش، اگر شعرهای نو باشه بخون. شعرهای کهنه باشه میلش من شعر گذشتگی با ترکی شعر خونم، شعر گذشتگی نیست. خیلی میشه. Yoruldum bu dünyadan yoruldum. Vatanım barbad oldu, hamvatanım sarson oldu. Ciğerim parça parça, bu kalbim hasta oldu. Vatanını satıyorsan, milletini öldürüyorsan, bu kadar sen zalimsen, bu kadar sen hainsen. Birine terörizm deysen, ikincisini ekstremizm deysen. Bu sen terörizm sensen, terörizm ekstremizm sensen. Vatanını satıyorsan, milletini öldürüyorsan, cemlerde kapatıyorsan, mulalarda öldürüyorsan. Yoruldum, bu dünyadan yoruldum. Vatanım barbad oldu, hamvatanım sarson oldu. Ciğerim parça parça, bu kalbim hasta oldu. ای دل چه کنم خدا چنین میخواهد، نعمت همه بر دشمن دین میخواهد. فرعون لعین، امام علی لعین نشسته در تخت زرین. موسی ز خدا نان جوین میخواهد. کلان سالی ندارد اعتباری، کلان عقلی بود مقبول بالی. عطای فضل حق عقل است و توفیق، به فرمان خداوند موافق. کلانی خواهی رو معنی طلب کن، نرین که دل برش موی لب کن. که روح در ازل قال و بلا گفت، تنت در بستر شیطان چرا خفت.
انشالله این ظالمان شکست خواهند خورد. این سلامت باشید. سگ دیلان به کرسی خود میبالند، با خشم و غرور خود خوشحالند. روزی بشود شما قاتلان خوار شوین، در خشم مردم مظلوم گرفتار شوین. برادر یگان چاپلوس برآمد گپ میزنیم. ما ایجادیاتی که هست این دریجه زیبنده نیست. این ایجادیات برای آینده. بله سلامت باشید برادر. کونی بودم بله بفرما. کونی بودم کونی بودمی کونی بودمی صدای منو میشنوی کونی بودمی؟ بله مسلم. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. استاد محترم خوب هستی؟ سلامت باشید. خوبه؟ شناختین نشناختین؟ خوب گپ زد کو انشالله. همین ما استاد عزیز ما یک چی گفتنیم مردم این مردم داده مثال همین یک زنک اگر در محبس باشه همونجا اگر تولد کنه اگر 20 سال در محبس بشینه اگر همونجا کودکش 20 ساله شوه کو او فکر میکنه که دنیا همیه هم داخل ترمه بله او بیرون هیچ وقت تصور هم کردن هم برای که او بیرون دیگه نیست. یعنی مردم ما حوزی هم خیلیش دیگه هم دنیا بینیشون در توا تنگی بچی دیگه که یعنی فکر میکنن که اینمی های دنیا تمام اینمی ممالی های اینمی های دنیا تمام باید اینمی خیلی ما باید خیلی اینمی خیلی باید زندگی کنیم. ای مردم ببروین یا دنیا بینی تونه واسه کنه یا ببروین یا یکون دولت های دیگه یا خارج بیاین یا بینین آخی مردم خیلی زندگی کردستن عصر 21 ای بچه اینم میشنم در تیک توک در همه جا اینم ای همه پس مونده مردم خودمون خفه نشه میگه اکه من تیک توک نمیفهمم اکه من ایران نمیفهمم بچه آدمو کاسموس پریدستن ای آدمو چیکارا کردستن بچه کمتر چشمتون هوی کنه این ایران بینه اینه گرفتن چپه کردستن همه برای که ناراضی هم اینم در اروپا هم در همه جا آزاد میبرویم میگن فکری خچونه تو که خیلی زندگی میکنیم شما من حیران میشم که شما در کمتر بیرون ببروین شما هم خیال میکنین که نم در محبس کلان شده گودک که نم خیلی این شما دنیا واسه زمین الله یا ببروین یا نگاه کنین مردم های دیگه چه خیلی زندگی کردستن چی حقوق دارن یاد بگیرین کمتر بخونین کتاب. من حیران میشم اینم پروسه مردم یعنی گپ میزنی که اینا مثال اینا ختم چند سال اینا در چیزی در اروپایی مثال ایجا این فکری اینم گودکاشون قد گپ میزنی حیران میشه یا گپا رو گپ میزنن که اینم پروسه من نمیدونم دیگه چی بگم. بچه کمتر فکر کنین کمتر ببرین زندگی فقط همون نیست کمتر بخونین یاد بگیرین ای مردم کمتر یا دنیا بینیتون میره وزرین میگه که همون را کمتر واسه کنین یا دنیا را نگاه کنین دنیا فقط هم تاجیکستان نیست همون چیز بگن همون باشه. بچه شما مسلمان شما نسل کیین شما نسل همون عمر ابوبکر همراهین شما بچه او ظلم پرور نبودن هیچ وقتی هم صلاح الدین ایوبی در کودکیش پدرش کودک بود این قدر بود 5 ساله بود در کوچه بازی میکرد اومد هم خیلی گیری ای کشتلش گو ما ترا بایی در این کوچه در برای بازی کردن ما ترا به دنیا نآوردم گفت هم خیلی گیری پرت افتش غلطید کودکی بیچاره هم خیلی پرت افت دنگلش کردم خیلی غلطید گیریه نکرد گفت که چی با گیریه نکردی گفت که ما برای گیریه کردن نه اومدم اینجا. درست. بچه کمتر هشار شین آخی یا چشمتون هوی کنین یا بینین دیگه دولت ها ببروین یا نگاه کنین آخی او تو که خیلی زندگی میکنی
بچه در همه جا چور کشیدین، مصر کشک کشیدین. در روسیه روسان نمیتن، در یگان جا در تاجیکستان روسان نمیتن. تو که خیلی زندگی میکنی؟ مالی خودتان پگه فرزندای شما چی میشوه؟ آینده چی میشوه؟ کمتر بجیم بینوخی، کمتر کمی یک لایک ما میگوی تلخش میکفه. بچه همه الله در قرآن میگه که وقتی شما در عجل اومد 1 دقیقه 1 سکوند پیشم کردن نمیتونین، خفا هم نترسین خدا. یا ببروین یا نگاه کنین یا دینتون با آموزین. شما ای کجا اومدین؟ شما کی بودین؟ شما نسلی شما کی بود؟ چیکارو کردگی بودن؟ بچه دنیا را به دست گرفتگی بودن. کنده که سینا میزنم ما توجیکی موخه من فهمیدم تو توجیکی که حوضی ای همه در لبای جبران توجیک بعد میبینم در همه جا حوضی هم چورکه ای همه نمیدونم این پدنالت در تبا عبروی هم توجیک غلطو زندگی که دیگه هم یگان جا نیست که برای که سرت برداری هم خیلی در تاجیکستان تو سرت برداشتن نمیتونی برای که مردم بیدار شدن کم اکک فکر کنه گیجو رفته سن شما این پدنالت مرده سه امروز پگه میمبره بیدار شدن کم اکک بخزن این ایران نگاه کنن هم خیس مردم هم چیزی که میخواه طلب کده است بخزن هم خیلی طلب کنه حق حقوق تو طلب کنه بچه هم سویت هست همین مسئله ایران گپ زدی اکه همین قدر من براتون میگم برادرای عزیز و گرامی هم ملت هموطنم باید خوب بفهمه که دولتی که ایدئولوژی داره او دولت ویران کردن بسیار مشکله. ایران در مدت 40 سال 47 سال حکومت داریش ایدئولوژی ساخت. من کار ندارم دیگه با او ایدئولوژی درسته ایدئولوژی غلطه، مهم ایدئولوژی داره. رحمانوف ایدئولوژی نداره، برای رحمانوف هیچ کس نمیبره. ایدئولوژی ایران پایه در پایه دینی داره. بار دیگر میگم من قضیه را به قضیه گفته هستم که دارای مفکوره و عقیده، اینکه او عقیده درسته یا ندرسته اون جای دیگر، ولی مردم دولت ساختی با نظام ایدئولوژی را از بین بردن خیلی مشکل است، چون که برای اون مردم آماده جان دادن، ولی برای رحمانوف هیچ جان نمیتیه. انا این مشکل انا میجا بفهم شما در ایران برای ایدئولوژی که دینی هست مردم آماده جان دادن، ولی برای رحمانوف که پدنالتی ولد زینای خدا زده به ایمون لعنتی مردودی مطرود هیچ کس جان نمیتیه. انا نیه هدف انا همین است و مخالفین ایران فرقیت کامل دارند از مخالفین تاجیک. این مسئله گفتم درست امیر کمتر ما وسیع‌تر کرده بفهمونم که خلق بفهمه ایدئولوژی چیه خودش. در روی زمین 3 ایدئولوژی موجود داره. ایدئولوژی هم دو تا از مثال هم یک تا موندگی هم یکتاش نیمکولا کار کرده است، یکتاش هم دوتاش نیمکولا کار کرده است. گویا همین ایدئولوژی یکم هازی در همه دنیا همه رسپرسترانیان میگن کو همین دموکراتیه، همین کپیتالیسم دموکراتیه، همین ایدئولوژی همون. دویمش کمونیستی بود، هازی فقط هم در خطای کم کار کرده است. سومش ایدئولوژی اسلامیه. 3 ایدئولوژی دیگه ایدئولوژی نیست. این ظالمای ما نه ایدئولوژی دارن نه هیچ ندارن. یا همین اینم چیست قانون اینم جنگلی هیچی ندارن. یا هم بگو مشکنن برای که یا کپی رو میکنن. این قاق ایراسیه گرفته گیر، این قاق دیگه جا گرفته، یا ایدئولوژی ایده یک چی میگن عقیده ندارن. یا فوندامنت کو اینم خونه را چی میخواد فوندامنت ندارن. هم فوندامنت یا هم خیلی کم که بگیم باگه چپا میشون. یا خب بله، ایدئولوژی ها البته عقیده های زیاد است، ولی عقیده هایی که محوری اساسی امکانی تجمعی یعنی که توده و مردم میتونن باشن ایدئولوژی اسلامیه،
ایدئولوژی دموکراتیکی یعنی که در اون یعنی ارالش های مخلوط های یعنی مسلمان مسلمانی شکنه، غیر مسلمان غیر مسلمانی شکنه، هیچ کس به هیچ کس کار نداشته باشه، یعنی ایدئولوژی آزاد بودن، آزاد زیستن، مسلمان هم آزاد باشه، بدین هم آزاد باشه. این ایدئولوژی دموکراتی، ایدئولوژی که مربوط است به سیستم، اون ایدئولوژی یعنی که به خدایی مربوط کمونیستا بود که یک جایه با سوسیالیسم است. با سوسیالیسم با کمونیسم یک نیست. یعنی سوسیالیسم میتونه که عقیده دولت اسلامی باشه و سوسیالیستی باشه، میتونه عقیده دولت یعنی که به خدایی باشه و سوسیالیستی باشه. نگاه کنید، یعنی که سوسیالیست منظور تنیست که او عقیده باشه. سوسیالیسم یعنی که همه چیز در مدار اون چیزی که مربوط به عمومی که مردم همیشه است. مثلا لیبیا دولت سوسیالیستی بود ولی نظامی یعنی که مردم مسلمان بود. روسیه کمونیستی بود، عقیده به خدایی بود ولی در محور سوسیالیسم که همه چیز یعنی که مشترک است، مشترکه یعنی اشتراکی میگن، یعنی اشتراکی. مثلا خیتای دولت کمونیست بود ولی یعنی که نظامی به خدایی و اون چیزی که مربوط به سوسیالیسم است، یعنی اداره دولت در همه اون چیزی که است به دولت است و یک حاکمی است. یعنی که در سوسیالیسم بیشتر به خاطر اینکه جدا نباشن یعنی که همه چیز ملکیت دولت میدونه و مردم یک حزبی یک حکمرانی یعنی که بیشتر مشروطه هست در این. و نظامی یعنی که دموکراتی که معلوم و رحمان نظام دیکتاتوری داره که در این نه خدای نه سوسیالیسم نه اقلا میگه که به خدام نه میگه که مسلمانم، لا اله هؤلاء ولا اله هؤلاء. این مذبذب منافقه، یگان نظام ایدئولوژی نداره. انا همینه بدبختی انا همین است. پس فرقیت باید این مردم بفهمند که چگونه دولت داریم ما. این دولت داری نیست که روی اساس و استواری های اساسی خواهیم باشه. سلامت باشی برادر مسلم. بارک الله. جزاکم الله خیر. ان شاء الله. بارک الله. خوب برادر عبدالله، السلام علیکم و رحمت الله. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. خوب من خارج میشم ان شاء الله که السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برای همه بینندگان، خیلی که در برنامه محمد اقبال گفته گذشت تغییرات کادری در تاجیکستان. البته ما میبینیم که هر سال در تاجیکستان 2 بار 3 بار تغییرات کادری میشود و این تغییرات کادری نه اینکه برای منفعت مردم است بلکه به منفعت عائله است و این همش به منفعت برای چی؟ به منفعت عائله است. برای آنکه همین گونه تغییرات ها به وظیفه های بلند، رئیس های شهر، پروکراتور، سود و سردار ریاست کارهای داخله و غیره، این فقط با چی؟ همه میداند که با پول. نفر پول میدهد وظیفه میگیرد. اگر که پول نداشته باشد، فرزند یک کمبغل باشد، البته که یگان صاحب وظیفه نمیشود، حتی که دیپلم سرخ داشته باشد و مدال طلا. از برای همین اگر که ما همه این گونه تغییرات ها را نگاه کنیم، وقتی که تغییرات ها به عمل می آید چندین نفرها زندان می شوند یا از کار گرفته می شود. برای چی این گونه است؟ برای آن که وقتی که حکومت یک وظیفه رو به یک کس می دهد، در اون وقت برای عوض این وظیفه مهلت می ماند یا تا که در این مهلت همون نفری که صاحب وظیفه شد همون پولی که به حکومت داد یا که به این عائله داد چیکار کند؟ باید که کار کند با هر راهی که میتواند. به همگان معلوم است که بعضی رئیس های شهرها در و ناحیه های تاجیکستان از $500,000 آغاز می شوند تا $1,000,000 و $1,200,000 است و بعد طول 4 سالی که اونها چیکار میکنن رئیسی رو به عهده میگیرن، ما مشاهدی چی میشویم؟ شاهدی فروختن زمین ها، فروختن کارخانه ها یا که هر چیزی که هست در همون شهر و ناحیه به فروش گذاشته می شود. خیلی که ما دیدیم که عبدالسلام تختسون زاده رو با چی گمان؟ با رشوه‌گیری، پاره‌گیری، سوء استفاده از منصب چیکار کردن؟ زندان کردن.
رئیس شهر کنیبادان گویا که او چیکار کرده است؟ رشوه گرفته است، پاره گرفته است، زمین فروخته است و دیگر کارهایی که با یک رئیس شهر سزاوار نیست، اون کارها را گویا که او انجام داده است. سوء استفاده از منصب خود. برای چی؟ عبدالستار تختسون زاده زندان شد. سببش چی بود؟ سببش آن بود که تا آن روزی که عبدالستار تختسون زاده رئیس شود، در شهر کنیبادان تقریبا 6 یا 7 رئیس شهر عوض شده بود و آن رئیس شهرهایی که پیش از این عبدالسلام تختسون زاده بودن، کنیبادان را اونجا فروخته شده بودن، خورده بودن، هیچ چیزی نمانده بود. باید که اون چیزهایی که غارت این مردم، مالکیت مردم فروخته شد، باید که به گردن یک نفر میزدن و بعدین همین نفر رو پیدا کردن که یک انسانی گویم که از عائله یک کمبغل بود، پدرش یک کلغاسچی بود، و این منصب دادن. بعدین این رو چکار کردن؟ به 12 سال زندان کردن. همین گونه چی بهرام عنایت زاده رئیس شهر کلاب وقتی که برآمد مقابلی که بکسبور گفت بچه بکسبور باید چیکار کند؟ انداز سپاره به بودجه ولایت ختلان شهر کلاب. لیکن چیکار کردن؟ اون را گفتن پاره‌گیری، قلابی، سوء استفاده از منصب گفته زندان کردن، به نزدیکی آزادش کردن. نگاه کنید که هر نفری که مقابلی این عائله گپ میزند یا زندان میکنن یا بالاش تهمت میکنن. هر عملی که این عائله کرده است، مالکیت مردم را فروخته است، برای او را روپوش کردن. همون نفرهایی که خودشون میبیارن همچون رئیس شهر میمانن یا رئیس ناحیه میمانن، چیکار میکنن؟ در عاقبت یا زندان میکنن یا که از وظیفه میرانن یا که سزاوار نبودن به این منصب. همین گونه سال 2024 قدرتزاده طاهر طالب رئیس ناحیه جبار رسولوف ولایت سوخت، با همین جرمی که به عنایت زاده، بهرام عنایت زاده، عبدالسلام تختسون زاده، همین جرمی که جنایتی که بالای اینها بار کرده بودن، پاره‌گیری، قلابی، سوء استفاده از منصب، به همین نفر هم همین جرم را به گردنش چیکار کردن؟ بار کردن. لیکن این نفر را زندان نکردن. سببش چی بود؟ من فکر میکنم که از سابقی به رئیس ولایت سوخت خیلی رابطه نزدیک دارد. همین سبب شد که این نفر از وظیفه آزاد شده لیکن زندان نشد. ما میدونیم که سودها امروز در تاجیکستان یگان نفر، صدها ممکن هزارها نفرها کادرهای بهترین در تاجیکستان ما داریم، در همه سطح، چی گویم که سود باشد، پروکراتور باشد، شعبه کارهای داخلی باشد، برای رئیسان شهر باشد، ولایت باشد، طبیبان بهترین و غیره داریم. لیکن این حکومت برای یک وظیفه یک نفر صاحب شدن چیکار کرده است؟ به علم او نگاه نمی کند، بلکه وظیفه را می فروشد و عاقبت در طول 10 سال اخیر از سال 2010 تا سال 2025 در تاجیکستان 30 سودیه که در سودهای گوناگیر و شهر و ناحیه و خودی مرکز دوشنبه کار میکردن، از وظیفه با جرم خلابی، پاره‌گیری، سوء استفاده از منصب چیکار کردن؟ از کار رانده شدن. بعضی ازشان حتی که زندان شدن. از یکی اینها حمیدجان محمدزاده سود خوجند، رحمیدی رحیمزاده سود ناحیه سینا، سید احمدزاده باباجان غفوروف، عبدالرحمن زاده بختیار ناحیه 5، همشون با رشوه، با پاره، با قلابی، سوء استفاده از منصب چی شدن؟ از وظیفه برکنار شدن. البته که وقتی که یک سودیه یا رئیس شهر یا پروکورور یا سردار شعبه ها وظیفه رو به پول میخرن،
بعد این باید چیکار کنن؟ اون پولی که به این عائله به رحمانوف دادن اون پول چیکار کنن؟ باید که بازگردونن. نفری که $100,000 داد چیکار میکند؟ در طول همون وظیفه دار است و باید که $300,000 کند. بعد این امنیت در تاجیکستان در کجا می شود وقتی که هر وظیفه چی با پول فروخته می شود؟ این همین مدل، همین چیزی که امروز در تاجیکستان می بینیم عین همون مدل، همون روش ساختار دولتداری روسیه است. در روسیه هم همین گونه چی؟ پوتین یک رئیس را تعیین میکند وقتی چه؟ بعد این ببینیم که همون رئیس در همون شهر یا که گویم که ولایت حتی که ریسپوبلیکه یا پریزیدنت می شود یا رئیس می شود. لیکن خلقی که در همون جز شهر و ناحیه ها زندگی میکند با اونها امکانیت نیست که رئیس خودشون را خودشون انتخاب کنند. برای چی؟ از یک گویم که انسان بیگانه می آید به کجا؟ به یک شهر. او شهر نمیداند، نمیشناسد، در اونجا زندگی نکرده است. مردم به چی احتیاج دارند؟ مشکلات مردم با این چیز با خبر نیست. از یک جامعه بیاید پول میدهد و 4 سال یا 3 سال در وظیفه کار میکند. در عاقبت چی میشود؟ باز پول همون شهر را جمع میکند میرود به دیگر شهر، غارت کردن دیگر شهر. همین گونه چندین رئیس هایی که قبلی که در کانی بادام پیش از همین عبدالسلام تختسون زاده بودن در دیگر وظیفه ها کار میکنند. برای چی؟ برای که آنها آمدن کارخانه های بزرگ کانی بادام همش را فروختن، تقسیم کردن. لیکن امروز با همین عبدالسلام تختسون زاده هر جنایتی که بود طول 35 سال همش چی شد؟ روپوش شد، محکم شد و گناهکار معین شد که این نفر بود است. لیکن همه میداند که این نفر یگانه گناهکار نیست. اگر که گناهکار هم باشد در بعضی مسئله ها یا که در بعضی عمل ها. همین گونه فردوس جهانگیر پروکورور اشتراوشان از وظیفه با چی؟ با همین پاره‌گیری، قلابی و استفاده از منصب یا که چی؟ مطابق نبودن به وظیفه از وظیفهش برکنار شده است. به نزدیکی رئیس پروکورور ولایت ختلان عوض نظرزاده، اون هم چندین سال گویم که تجربه کاری داشت، آمدن گفتن که چی؟ به مطابق به وظیفه چیکار کرد؟ خیانت کرد، از منصب سوء استفاده کرد. بعد این سوال می آید که خوب همه اگر که تقریبا در گویم که سال 2015 16 پروکورور چیکار کرد؟ رحمانوف از وظیفه آزاد کرد. سببش گویا که همشون مطابق نبودن با اون منصب ها. در طور 10 سال گویم که 30 سودیه با دزدی و با قلابی و با چی؟ پاره‌گیری سوء استفاده از منصب زندان شده باشد. رئیسان شهرهای ما دزد و غارتگر باشد. بعد این من میگویم که مردمی که امروز در تاجیکستان یا که زندانهای تاجیکستان هست، از این میباید که اونها همشون چی هستند؟ بیگناه هستند. وقتی که نفرهایی که مسئول نیستند در این وظیفه و صاحب این وظیفه شدن، چی شد؟ عاقبتش آمد چندین نفرها را برای پول، برای دنیاشون زندان کردن و قربان کردن. از برای همین امروزه معمای مشکلاتی که هست در داخل تاجیکستان این چی است؟ مشکلاتی نه که فقط یگانه من یا محمد اقبال یا دیگر یا شما، کلی مردم تاجیکستان است. فروختن وظیفه، فروختن منصب، فروختن زمین، فروختن بایگری های تاجیکستان.
این همه اش چی به زیان من و شما است. لیکن ما میبینیم که بیک صبور با از وظیفه رفت. لیکن بیک صبور از وظیفه رفت. مشکلات خانه های بیک صبور، داستان های این بیک صبور حال هم تمام نشده است، خاتمه نیافته است. نفرهایی که در خانه های دام های بیک صبور در مرکز دوشنبه زندگی میکنن امروز آب ندارن، توالت ندارن. لیکن مقابل بیک صبور یگان گویم که یگان چی جنایت باز نشده است. وقتی که پولهای میلیون های مردم از مردم گرفت و برای مردم چی یک شرایط خوب مهیا نکرد. وقتی که میبینیم که گرد و اطراف خیش و تبار رحمانوف اگر که یک گناهی اگر بزرگم کرده باشند اونها در آزادی میگردند. لیکن نفرهای کوچک اگر که یک گناهی کرده باشند، یک دامساز خورده اگر که مردم مبلغش گرفته تیپ که همون مبلغ شرایط مهیا نکرده باشد، ما میبینیم که چیکار میکنن؟ در تلویزیون ها در رسانه ها پخش میکنن که این نفر چیکار کرد؟ به مردم خیانت کرد و مال مردم رو گرفت و اون چیزی که به مردم وعده داد همون چیز رو چیکار نکرد؟ به همون وعده اش وفا نکرد. از برای همین این کادرهایی که تغییراتی که امروز هست، چخیلی که رحمانوف سردارهای وزارت کارهای داخلی چند شهر و ناحیه ها رو تغییر داد، از این تغییرات برای مردم یگان خوبی نمی آید. برای چی؟ برای اون که اونهایی که قبلی که بودن شکماشون را سیر کردن تا توانستن پول را جمع کردن، اکنون من بعد چی است؟ با دیگر جا می روند، باز برای چیکار کردن؟ باز پول جمع کردن. اینهایی که امروز رحمانوف به وظیفه ماند، باز بالای اون مردمی که می رود چیکار میکند؟ ظلم میکند، از مردم چیکار میکند؟ رشوه میگیرد، سوء استفاده از منصب. یگان فایده برای مردم تاجیکستان امروز در این عملها دیده نمی شود. از برای همین ما باید مردم تاجیکستان از این عملها، از این کردارهای این نفرهایی که مقامدارهایی که در شهر و ولایت یا که ناحیه ها فعالیت میکنند، نه اینکه به فایده مردم بلکه به زیان مردم، باید ما چیکار کنیم؟ برای این عملهای ناپاک اینها را چیکار کنیم؟ به کل مردم تاجیکستان رسانیم که کی کدام مقامدار در کدام وظیفه چیکار میکنه. باید که مردم دانند. امروز ما ببینیم که دوست متهم آوازه شده است که وای قاتل است، خونخوار است، دوست است، متهم است، از یک وظیفه میگیرن، از یک شهر میبرن به دیگه شهر میمونن، باز میرود چی است؟ در اونجا ظلم بالای مردم. باید که حکومت، دولت، مقامات قدرتی دولت برای مردم آسانی ایجاد کند، نه اینکه ظلم. لیکن مقامداران ما در تاجیکستان از همین رحمانوف سر کرده تا پایان بالای مردم ظلم ظلم ظلم. از برای همین اگر که ما همین چیزها را آشکار نکنیم و نگویم که بس از وظیفه فروشی، بس از زمین فروشی، بس از مالکیت مردم، بایگری مردم را فروختن، تا این چیز اگر که ما طلب نکنیم، بجای باز نفرها میبیاین مالکیت ما را میفروشن، میخورن. بعدین فردا چی میماند؟ همون خانه سنگینی که ما داریم، همون چیز اگر که همون ماند، همون چیز میماند. کل اطراف ما فروخته میشود. برای چی؟ این چیز حقیقت است. هر سال میبینیم یک رئیس آمد 1000 گکتر فروخته است، رفته است. دیگر رئیس میبیاید او زمین ها هم چی است حساب دارد. ما در روسیه زندگی نمیکنیم که روسیه زمینی زیاد دارد و بی صاحب است. هم فایز ما همواری است، 93% کوه است.
اگر که زمین هایی که برای گاو چراندن، مال چراندن، برای پادمانی، این همش اگر که شخصی شود، بعد این نفرهای انسانهای عادی فقیر گاو و مال و گوسفندشون در کجا میچرانند؟ اگر که همه این چیز شخصی خصوصی شود، برای انسانهای عادی چی میماند؟ از برای همین این مشکلات ها در همه شهر و ناحیه ها هست. باید که این چیزها گفته شود، باید که رسانده شود که این چیزها گویم که غارت، ظلم، فروختن مال و ملک مردم بس است. و در همون وقت ما میتوانیم که چی؟ از حق حقوق خود ما و از مالکیتی که مالکیت دولت مالکیت ما است، نه اینکه مالکیت عائله، بعدین از اون چیز دفاع کرده میتونیم و از اون چیز صاحبی کرده میتونیم. سلامت باشی، سربلند باشی برادر. آواز نیست. عبدالله نیست. سلامت باشید برادر عبدالله. انشاءالله بکنه که انشاءالله بفهمیم مردم. بله، یک چیز من گفتم، مسئله عبدالسلام تختسون زاده که آخرین نفری که از خود شهر کانیبادان بود، فهمیدید؟ من در این مسئله گفتنی هم نبودم و بسیار در برنامه همین چی آمد. همون نفری که من میگم که تا این تقریبا 6 رئیس شهر عوض شد، همه را فروخته بودن، فهمیدی؟ همه را تقریبا فروخته شده بودن. همون فروخته، همون مالکیت مردم فروخته شد از جانب دولت. باید که یک کس را گناهکار کنن و همون دیله هایی که هر چیزی که بود بالای گردن یک کس بار کنن، فهمیدی؟ اینا گرفتن ماندن در 4 سال در وظیفه، عاقبت چیکار کردن؟ بردن قربان کردن، میفهمی؟ نه اون بیچاره پدرش یک کلخاسچی بود، از او چی انسان‌های گویم که بای و اولاد رحمانov نبود، فهمیدی؟ عاقبت قربان شد، رفت 12 سال، بعضیا میگن که 20 سال زندان شده است، معلوم نیست، میفهمی؟ از برای همین لیکن رئیسان قبلی خوردن، خیلی خوردن زوات‌ها را. تا این چند مشکلات داشتم، برای من بگم. یکمش با همو چیاش پچینیانش گفته بود که پیشوای معظم کانیبادان بود. این یک مشکلاتش. هر شخصی که امی باید که دقتی زنش بود رویا پیشوای ملت امام رحمان بود، حتی سرش عکس رحمان فهمونه ملت بگه عایشه و خوش خیلی رحمانوف در پیش باشه. با آدم روی میکنه میبینه که در خونه‌اش عکس رحمانوف هست یا نه، این صادق هست یا نیست گفته، و این همین کارا نداشت. یعنی فقط میگه پیشوای معظم کانیبادان همین. این یکم گناهش. دوم گناهش که یعنی که دو داشت، کمی پول در دستش اومد و میخواست که رئیس ولایت شود. نگاه یعنی این مشکلاتش بود. این میخواست که جای قفلانبای بگیره. قفلانبای تری چیزا گفتی که در مسئله رئیس جبار رسولوف پیشینه که از کار، ولی نزدیکی با قفلانبای داشت، چون که پلا به یگون چیز مصلحت میکرد. انا یک سامان میفروشم ها 30 سوم با قفلانبای میداد 30%، 70% خودش میخورد، ولی حمایتش کرد. ولی این دیگه فکر کرد که با آزاده پیوست شدم، انا که یگون بار قطیم گپ زده، انا اسدالله رحمانی طریق کرده، انا پول داده ایسم مستقیم 100,000 50,000 فکر کرد که تمام ما آینده دیگه رئیس ولایت میشم. این چیزا امبیسیای هستن که در حکومت رحمانوف نمیبخشند. بله این مسئله بخشند. اگه نه گفتی گپا همی نصرت الله سلیم زاده یا دزدی گذرای، ولی چون ایدنغره، چون که باید چی شوه با برده یا منطقه موندش که با دزدیک نبکرده. اگه نه در جبار رسولوف مردم این قدر ناراضی بودن که با خدا قسم گریه میکردن مردم جبار رسولوف از اسی همین نصرت الله سلیم زاده، ولی بازم گره برد در رودکی موندش. یعنی جبار رسولوف چی بهبودی کرده است، مردم جبار رسولوف باید برن گپ زنن، غیر از دزدی، غیر از بی‌برقی، غیر از بی‌آبی، همه مشکلات به سرشون آورد. چی بهبودی کرد که باید رو در رودکی کنه؟ با میره میدزده میفروشه غارت میکنه تمام. ولی سرنوشتی انا همین گنرال برای ما مهمه که کجا میره. ما این قدر نوشتیم، دزدی غارت عبدالسلام تختسون زاده را نوشتیم، زندانی شد. دزدی غارت رسول سلیم زاده را نوشتیم، چرا زندانی نمیشد؟ ایدنغره باید زندانی نشود، باید ای واسه میگرد و واسه دیگریش میمونه. انا این مسئله ها که باید بفهمه که با کدام بله تمام. سلام باشید، سربلند باشید. خب سلام علیکم. السلام و رحمت الله. خوب، بله ایران
السلام علیکم رحمت الله برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. بله استاد بخیر هستی جان جوره؟ سلامت باشید برادر. بله استاد بله عبدالله پدر مادرش رحمت کنه بهترین سخنو را زد. این رحمانوف این پرخوک حتما مقاماتش با مقامات روسیه هر دشی یگان فرقیت نمیکنه. ایش اوس давление создавать میکنه مردم، ایش ایس давление создавать میکنه بچه یوشا اوس کدومی حجت نداره کدومی وای نداره قپیده جنگ روی میکنن یا که подставлять میکنن مردم بسیار ФСБ ولی دست ФСБ ده например یک تا اگر تورما در وایشون بود اوزی 5-6 تا تورما در دستشونه то есть кшод калон кардам. анакнун чира гуфтанем ино давление создавать мекунанд. ҳатман и раҳмонов ҳам мега ки мақомот табугу давление создавать кунанд барои бачаҳои ёш файрон мекунанд хонашон да коғазҳои чӣ метиҳанд чӣ меган кофтукоби вай умумӣ. بله خب دیگه اینا چیزای معلوم هستن که سیستم هستن. اینا سیستم های معین احساس کردگی رحمان پسن این سیستم های یا ته نداره یعنی که همشون همی یعنی که MMM است و همی حله یعنی که هدفشون اداره کردن است و معلوم است که این یعنی که از روسیه ته دابرزی می شود ولی نه به اون شکلی که قرغیزستان هم تابع روسیه است، ازبکستان هم به همچنین قزاقستان هم، ولی به اون شکلی که در تاجیکستان است در یگان کشور پاساژ دیگر وجود ندارد. درسته برادر؟ درسته 100%. مثل قرغیزستان، ازبکستان، قزاقستان مثل رحمانوف پیش وای در خیلی خاکزنی نمیکنه، خیلی چرخت نمیشه. اینا یک کمک همینا هم زیری همون دولت سیطره روسیه هستند. همینا هم دولت‌های زیر نفوذ روسیه قرار دارند. یعنی هم ازبک هم قزاقستان بله همینا به همون شکل هستند. خیر من مقصدم چی؟ مقصدم مردمی بچه‌های یوش بچه‌های که هم خیلی давление создавать میکنن شما بفهمن بدونن که давление از دو طرفه то есть هوشیار باشن به هر یک چی وای نکنن پرووکاسیا دست نتن. درست. سلامت باشین استاد. بعد بخشش یک برادر گفت که مقصد اروپا بیاین مردم ما حوزی خوبن خیلی و همین دیدستیم که در همون اروپا چندقدر مردم ما مولدیش همه بز غلا شدگی رفتگی اند همونجا همین را دیدستیم که در اروپا بیاین هیچ کس همون نگفتیم. همین هزار همین تاجیکستان چند کسی می نویسه حضرت شکر کنیم یک کار کنیم اروپا بیاییم ای بچه که جون بیاییم ما همجا خود موزیوتی ما رفتنیم ما اونجا نیوته هیچ کس را نگفت است که بیو ما را نگفتیم که بیو هیچ کس ما انتظار نیستیم دیگه ما وطن رفتنیم ما اونجا دیگه رفتنی نیستیم. پیشتر یک برادر گفت مردم ما حوزی خوان نمیدونن مقصد زنه که فرزند چه در ترمه کلان کنه 20 ساله کنه و هیچ جوره نه مردم ما همه چی با خبرن به خود قسم از همه چی با خبرن. این یکم یک چیز غیرت میگن غیرت نیست ناموس نیست هست ما همش در نظر ندارم نکیم اکثریت نیست واقعا ترسیدگیان ولی انشالله که دیگه آگاهن مردم دیگه. درسته. سلامت باشید برادر. بله این دعوتای شما بهده نیست این دعوتای شما وای دارد به خودش یک چیزی دارد. جزاک الله خیر. خدا حافظ برادر عزیز. بارک الله. خب بیننده عزیز و گرامی در گذاشتن لایکاتون کوتاهی نکنید. 430 لایک و 714 نفر در نظرسنجی که امروز گذاشته ایم
این تغییرات کادری با فایده موسی رحمانوف و فایده رحمانوف و اویلا 91%، 9% با فایده هم اویلا و مردم، یعنی اونایی که نظرشون به پیشوای خودخوانده یعنی که بیشتر از همین است. خوب در نشر برنامه و انتشار در پادپیساسیا به شبکه اصلاح 56 نفر تا به حال باقی مونده است برای رسیدن به 227,000 نفر رسیدن. تلگرام اصلاح همچنین به تلگرام آبونه شوید. برادرانی که مطالب یا اینکه نامه می نویسید، وقتی که شما بخواهید که نامه هایتون رو بفهمید، فیسبوک ندارید، میدونم که تلخ کافه یخیلت فیسبوک ندارید، پس یگانه چیزی که شما میتونید فهمیده که مطلب شما نشر شده است، نمیتونی خونده که سایت نمیزنی بخونی، همون تلگرام ده که وقتی که تو پادپیساسیا کردید میتونی فهمیده که در یعنی که نشر شده است یا نشده است. بعضی برادران نامه هاشون بر وقت نشر شده ولی ویدیوش نبرآمده است، حتی بعضیش ویدیوش میبره درک نداره. بعد او را بنویسی که انا که همون نامه نوشتگی تو برادر گرامی در فلان نامه نشر شد، ایت فلان دقیقش تو فلان دقیقش تو بدرو تماشا کن، بعد او باید بدرو تماشا کنه. همون خاطر میگم اگر که خواسته باشید که یعنی که ما همه معلوماتی که نشر میشود، همه اون چیز مثال رحمان رو همیشه میبره، ما در ویدیو نمیکنیم که در تلگرام مینویسیم، نوار نشر میکنیم، همون چیز در تلگرام اصلاح هست. مدیراتور تلگرام اصلاح بمونه در تلگرام، در یعنی که چت تو اینکه مردم بفهمن پادپیساسیا به شبکه تلگرامی اصلاح، یعنی که پادپیساسیا کنید. اونایی که فقط تنها میخواهید که نامه ها را یعنی که بخونید و ویدیوشون رو ببینید یا که در یوتیوب نمیتونید دیده، مرحمت در با تلگرام مخصوصی که برای نامه ها داریم در اون پادپیساسیا کنید تا اینکه شما میتونید که برنامه هایی که مربوط به نامه ها هست در اونجا ببینید. خوب، امیدوارم که انشاءالله در این قضیه ها کوتاهی نمیکنید تو یعنی که با منفعت هر یک کدمی ما و شما انشاءالله که میتونه تمام شود. در گذاشتن لایک ها بار دیگر میگم کوتاهی نکنید و پادپیساسیا کردن به شبکه اصلاح همچنین. خوب، فعلا زنگ های تلفنی هم هستن و اینچنین واتساپ، زنگ های واتساپی هم هستن. امیدوارم که انشاءالله ملت و مردم روز به روز بیشتر معلومات و آگاهیشان بیشتر می شود. در شدن معلومات و گرفتن معلومات ها همه وقت باید به شکل های یعنی معرفتتون رو بیشتر کنید، آگاهیتون رو بیشتر کنید. هر چقدر که معلومات های بیشتر شما داشته باشید، پس از مصیبت ها، از اون چیزایی که برای شما مهم هست آگاه می یابید. پس وقتی که آگاه شدید، پس امکانی یعنی که چیزی را عمل کردن بدن یعنی میتونید داشته، ولی در حالتی که شما معلومات ندارید امکان ندارد که شما از وضعیت و حالت بیشتر یعنی که آگاه داشته باشید. خوب، بله، سلام علیکم، بفرما. واتساپ بفرما. سلام و رحمت الله و تعالی و برکاته. انشاءالله بابای محمد اقبال صدردین خودت هست انشاءالله. امیدوارم. بله بله، بفرما برادر. باشید استاد عزیز. باور کنید همین صحبت‌های شما را گوش میکنم، همین خیلی الان میکنم، میگم این مردم موچیبای هم صحبت هم ماشاءالله ما یگون گپ شما میگم نه که فقط گوش میکنم، همین لایک ها را زیر کنین که برادران ببینن. همین توچه منو میترسه در تاجیکستان لایک نمونه پادپیسات کرده که سکنگی کمپیر میگه که مرا همین جان الله میگیره. این رحمانوفی در جالی بچه مریم گستخته چیکار دستش میامیر مرا بگن میگه یگان کس گپ زدن نمیدونه، روی راست میگه. این مردم ترسو چوکن این شما داری 400 کس تمام شد 2000 تمام شد 400 تمام شد. خیلی که همین طرحی مردم دیگه مشکل است. هر چی که میفهمونیم همین خواهم میفهمن، فکر میکنن که یعنی که فقط جان در دست رحمانوفی ملعونه، در حالتی که جان ما در دست الله. جان ما در دست الله، جان الله داد به ما امانت داد، او را چه خیلی استفاده بریم، چه خیلی کنیم، چه گیم در کجا، چه خیلی ما را حقوق خودمون در روی دنیا ندونیم که بدن ما فرد و راز الله چی میگیم اون بناموسی دیوسی مایوس منکدر خب بدم شدیم گپ زنه تونستیم ما را الله نعلت دنیا خیومان میکنه. میگه تو جان در دست ما داشتی تو چی بلکه بسوی تو زم کردی یک بدبخت، او بدبخت ما فرمومه اسپیسال نمامورا همرامان نمامونجا که ظلم کنه که تو گپ زده میتونی نسبت خود خودت ایدین خود ایفان داده میتونی. این مردم مسلمانی ما مردم تاجیک مسلمان ما در نظر ندارم، مردم مسلمان بسیار جسور در تمام دنیا هستن و ما یگون کنه
این مینا در مردم تاجیکستان که امروز مایوسی دیوسی بناموس شتاگر رنگی گفتی میگن مرا خیلی خمکن ورشیشتیان یگون سبحان الله من دیگه اون یگون گفت دیگه گفتن میدارم دیگه هیچ کم نیست دارم ما گفت زنم انسبت رحمانوف دجال ما چیز ظلم کرده شما میگم که من کارو که میفهمم گم بفهمم همین خیلی سعی این خودش یک چیزی یعنی ابیجنیه گو این دختره خودش یک فویشایی بناموسی دیوسی اونها بچه‌هاش یک گومسکو این میفرش که همین تمام مردم دخترای توجیک ما بچه‌های توجیک رنگ بچه‌های خودش گومسکو دختراش فویشا و همتریش هم براون ابیجنی میگن اون مودا در زبانی ما میسو برای همین بله برادر گپ زنید گوش میکنیم. الو بله صداتون هست، صدای شما هست، گپ زنید. الو بله برادر صدا هست، گپ زن. برای همین استاد عزیز این رحمانوفی بچه مریم گرسخته لعنت کرده الله اکی سپیسال پروردگار در روی دنیا ایرا پروردگار با نقشه‌های خود میکنه. ایرا همیشه جان داد، همیشه نصیبش به همینجا آورد. او همین ظلم کنه کو همین مردم مسلمان چی دفاع کرده دین خود میتونه نه که مردم مسلمان تاجیک ما در تاجیکستان دارم یگان دین خودش دفاع کردن نمیتونه. این مایوسی دیوسی دتاوی شیدگی که سبحان الله یارا هدایت کنه نمیگیاتش که به ناموس او یک در یک شلوغ کلان یک تعاولد رحمانوف یک کاتیج فاسو کداگی دیگه همش خیلیان مردم گشنه تشنه همسایه در بدهولش گشنه و تشنه خورش میرن گلچه مر این قصر کنه درباریم همین خیلی اخم من نمیدونم میرم چی خیلی معرفی کنم که دیگه را مخلق چون دیده و دونسته همی کورا کدستیم یک کس بونه نگه که برادر هم برابر هم مردم از توجیک زندگی کمی هم همین خیلی تخته قدر پزوالت میکنی مثال یک نزد الله چی جو میگو که مثال یک کس میبینه آه دل دوره یک کس میبینه میگه پروردگار من چه گناه داشتم که بر نیست همین قناعت نیستم نمیگه که بدبختی حرام خور خش تواری رحمانو فی لعنت کرده الله دسته آورده حقیقت خونه کدیسته این فکر یگون کس نمیدونم میدونن گوهم زدن نمیتونن بله من کم تصاویرنا دا بزنم وقتونو نگرفته سلامت باشی الله بخشم الله بخشم با بهترین مجاهدای راه دین الله فقط من فخر میکنم بوینم شما که شما هستین دنیا برقراره و الله بالله تعالی نخسم میونیزم میخرم الله فقط یک روز یک ظلم بدبخت همه بینم میدونن شما اگر با پیامد زیادتر خوندگی دانش شما ان شاء الله زیادتر امر میکنه سنگ بگی فرت عمو دنیا جزیر شو نه که با سنگ و میسه ملائکه رو میفهمونه که برام سنگ برها کی بود در دنیا بو برادر معزت بنده های پاکی ما استگی سوی ما دست بس بدوان ان شاء الله به خاطر شما به خاطر مسلمانایی که در دنیا هستن ما و شما است خما کو خدمت چی نمیکنم به شما را میبینم گوش میکنم باور کنید بهترین شخصای الله شما راضی باشه ان شاء الله سلامت باشید میکنم شما والله قسم سلامت باشید برادر گرامی بارک الله سلامت باشید سلامت باشید خوب ما یک خدمتگار در خدمت این ملت و مردمیم از آن بیشتر هیچ نیستیم هر آنچه که میتونیم آگاهیم از اون مردمون آگاه میکنیم تا اینکه با مشکلات مواجه نشوند با مشکلات گرفتار نشوند هر چیزی که میتونیم آگاه کردن مردم چو بینی که نابینا و چاه هست اگر خاموش بنشینی گناه هست ما کارمون وظیفمون همین است که هر چیزی که باید ملت مردممون بداند از اون باید مردم آگاه کنیم وظیفه هر یک قدم شما همراهی کردن با ما یعنی که هم مردم آگاه کردن تو شریک باش یعنی رسول اکرم پیامبر بود دیگه بعد از اون پیامبر نیست بعد از اون دیگر تبلیغ این دین در دست افرادی که این دین می آموزن و می خوانن و بعد از اون یعنی که اصحاب پیامبر آوردن دین به ما رسوندن و همین خیل یعنی که دین آمد و ما و شما باید یکدیگرمون آگاه کنیم از همه اون چیزی که میبینیم در دنیا میگذرد نه اینکه همین خیل بشینیم خی ما یک خط اسکرایو والله قسم اینقدر آدمایی را دیدم ما یک خط اسکرایو گفتن وضعیتشون با کدام وضعیت ها و حالت ها آمد رسید که تو باز گفتن به همون خاطر همه وقت باید که دقیق باشید همه وقت باید که آگاه باشید همه وقت نگاه کنید که چی کارها باید ما و شما انجام بدیم در غیر این صورت وضعیت خیلی بد می شود خب بیننده گرامی در گذاشتن لایکاتون کوتاهی نکنید لایکای شما سبب بیدار شدن یک آدم ناآگاه دیگر است که امکان دارد از تویی که تلخ کفی از تو منی که نمیتونیم کار کرده او میتونه یک کار کرده
تنها وظیفه تو نشر کردن، لایک گذاشتن، تو یک آدم بگو آگاه ناآگاه دیگه آگاه گردد. همین از معلومات نشر کردن، همین از ابلاغ رسالت، اون چیزی که ما تبلیغ داریم و شما شنونده هستی و شنونده ای که ایمان دارد و جسارت دارد و جز از الله از کسی نمیترسد باید اون نشر کننده گپ حق باشد. گپ ما اگر گپ باطل باشد، غلط باشد، دروغ باشد، تهمت باشد، پس برای تو گناه است که نشرش کنی. ولی وقتی میبینی که برای آگاه کردن یک برادر دیگر است، یک خواهر دیگر است، یک شهروند دیگر است، یک برادر مؤمن موت است، تو باید آگاهش کنی که اون تا مصیبت نزنه. آگاه کردنی تو این خیر است که تو میرسونی همون خیره. وقتی که تو همون خیری گپ است یا همون خیری فهماندن است یا همون خیری اصلاح است و این دلالت میکند بر آن که الله سبحانه و تعالی در صفحات اعمال تو یعنی که ثواب مینویسد که تو فاعل خیری، تو منتشر کننده سخن خیر و آگاه کننده برای یعنی که همین ملت و مردم هستی. و همون خاطر باید هیچ وقت از قافله حق و حق گویان غافل و دور ندان. چرا؟ چون که ما و تو وظیفه ایمانی و انسانی مون است که کار باید برای این وطن و برای این ملت انجام دهیم. این مسئولیت ایمانی من است. از این مسئولیت نباید بگریزی. هر چی ترسیدی، هر چی گریختی، هر چی یعنی که خودت پنهان کردی، دلالت نمیکنه که تو به پنهان شدن و تو به کارت یعنی که سبب میگردی که تو نجات بیایی و تمام. نه، نجاتی یعنی که تو سببگار نجات یک مردم شدی یا که سبب زنده ماندن یک آدم نجات دادی تو اینکه اون با بدبختی گرفتار نشید، این سبب یعنی که تو یک بنده الله هم حافظت کرده. حافظ ما هم انسانیت الله هست، ولی الله میخواد توسط ما ببیند که کی به همین بنده من خیرخواه هست، کی میخواهد که همین بنده من نجات بدهد از مشکلات. پس کوتاهی نکنید. بله برادر محمد تقایف. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. بله خوب سازه برادر محمد خوب. سلامت باشید برادر. بله این موضوع ما درباره یعنی کادرایی که رحمان عوض کرد، آنها بله خوبی رحمان رو فهمیدن. بله موضوع برنامه همین است. موضوع برنامه برای تغییرات کادری. بله تغییرات کادری همین 35 سال باز همین لعنت کرده الله تغییرات کرده است. کجا پیشروی شد؟ 2 ساعت وقت دارن این مردم، این برای منفعت خودش، برای عائله خودش، لیکن انشالله ما این بدبخت یک باره میکنیم با اوت و اولادش و با قاتلای اطرافش. این رضا خیلی نزدیک است. مردم باید هوشیار باشن. این دوز بچه های یک باره کرد، دوزدای کلان یک باره کرده، دوز بچه های لسکایی که رالتان خورده میگشتن آورد وظیفه نو گذاشت. با اینها دزدی میکنن، غارت میکنن، غره میکنن، فاحشگی میکنن، تاجیکستان به پستی برده رسانیدن. اینها صاحب پول و مال شدن، مردم غارت کردن. این کلموشایی که نو آمدن اینها با دزدای کلان میشوند. این اولاد میدونید که گفتید جناب داداجان عطاقلویف 7-8 میزنن، اینا رنگ کلا با آن بدبختای مایده هاش کلام میشوند، با وظیفه از خود میکنن. این رحمانوف با عموما باور کنید گناه عظیم است. فهمیدید؟ و اخیل ابلهش اینا پدری ملت میشمارد، پدری خودش میشمارد. پیغمبر خدا محمد صلی الله علیه و سلم گفتن بغیر از پدری خودت تو نباید دیگر آدم بیگانه را پدر گویی. خدا لعنتتان کند به همین پدری فالشی وتان، شما حرامزاده های بی‌ناموسی بی‌شرف. هر شخص ادعا کند به غیر پدر خودش ملعونه. یعنی هیچ کس پدر تو یا مسافد 90 ساله بر جا مانده او هر کسی هست نیست پدر تو حق این کار او پدر نداری. پدر تو انا همو است. هر کسی هست نیست پدر تو انا همون است، همونه پدر تو ادعا به غیر از پدرت نکن. و این یک مسئله عمومی است. حتی شریعت اسلام در این قضیه آنچنان یعنی که دقت جدی دادگی است. تو بس یه آدم یعنی که زن دارد و ما اگه مربوط ملاعنه را یک طرف گذاریم، قاضی اسلامی میگه که این همی فرزند از من نیست، یعنی که من ادعا میکنم که همین،
و قاضی حکم میکنه که همین کودک از همین آدمی که زنش است شوهرش است همین کودک ایتای میگه و او آدمی که ادعا میکنه اگر ادعا کنه که همین کودک حتی از من است میگه سنگ برای آدم عاهر. ولی تو یک پدر بسم الله الرحمن الرحیم پدر خطای تو این کارش کرده ایسای، یعنی که با کدام عقل شما میتونید که رحمانوف پدرتون بدونید؟ با کدام عقل او رحمانوف همون گفتی گپا نمیدونم که توبه کم خدا مو یا پدری همو هفت حرامی لعنتی دختری فحشش هست یا نیست؟ احترام پدرش خونده سی او را، یعنی که شوی و چپ دونسته سیش. ای با ایزا بکش به خدا قسم. یا چی بگیم دیگه آخی؟ بله. به خاطر دو سوم همین دو سوم پول مال همین دنیای پول همین دنیا پدرای خودشون پیسه نمیکنن با آدم طعنه میزنن که تو آخی پدر گفته. آخی شما حرامی ها رفتتون پدر من آخی آدم 80 به بالا هستن مجبور کردتون ترسوندتون بچه تا آخ کن گفته. داملا سهراب گفتن که این گپا عموما قبول نیست گفتن. آخی پدر همه آدمی که مجبور کرده است گفتن همه آخی پدر است گفتن. یگان این گپای بدیل نگیر پدرت هم عموما این گپایی که برزیدی تو گفتن گویا که زیق نشون. این ظالما رفتن پدری توی مجبور کردن گفتن برادری سهراب عادلیان. این حرامزاده ها پدری خودشون پسند نمیکنن منظور نمیکنن احترام ندارن باز میرون یک پرخری الکش حرامیه پدری خود میشمارن. پدری من در خانم شست اون خیلی پدر با ما بیزاریم و پدری آخی پدران نسکو فهمیدید؟ خیلی پدر به ملت بیزار است. این ملت 4 میلیون در بدر کرده است. این لعنت کرده الله آنقدر مرده میرود یک کس همدردی نمیکند. 8 میلیارد 9 میلیارد دلار توجیکا روان میکنند اون پولای میگیرد بازاری گرم خشم میچرخاند. حاضر اگر 100 دلار شما مایده کنید کو 17 سومون کم میتن شما با فهمیدید؟ روی راست تجاوز ملت. همین روز رادیو آزادی چاپ کرد که 17 سومون چی میکنن کنده میدن. همین روز بچه ها عوض کردن 27 سوم کم میتین 17 سوم. نه ما هم 17 سوم خوندم نه اکو شما 27 سوم فهمیدید؟ ما تو دروغ نمیگیم که اینجا دروغ گوید مردکا میبرم میگن تو چی به دروغ میگی؟ من هم چیزی که خوندم اکو با فکرم 17 سوم بود یا سبحان الله 27 سوم بود بعضی چی نکردم. همین خیلی حواظ آزادی همین خیلی گفت است بله اون چیزی که رسمی هست همین خیلی 15 سوم 17 سوم ولی 27 سوم است راز نیست بین بانک و بین فروش و بین اینو تو 27 سوم تا 30 سوم فرق میکنه. نه نیست میگه دلار 200 دلار بگیری مایلش 1000 دلار 2000 دلار بگیری نیست. اگر تو بخوای تو باید 27 سوم 30 سوم بالایی بتی بعد از اون ایواز کنی. حکومت رحمان فاست ولی کار مردم تجاوز دارد و پول مردم کنده گرفته است. این حرامزاده این ملت باید بیدار شوند. این خایلستانش هم باید بیدار شوند که اینجا چی رفته ایستاده است. مردم میاناشون کوز شده که در روسیه زرزری پای سگای پوتین به مردم قرار دارند. همین سال 2025 و 24 مردم پلیساز کار نکردن اکو فقط همون تاجیکستان روان کردن برای شکم برای همین زندگی دروغ باشد نویسن هم برادرها. این لعنتی های حرامزاده برآمد از یک تاجیک اونقدر هزارات تاجیک مردن همدردی نکرد اونقدر میلیاردی دلاری مهاجرای چرخ زنوند است باز برآمد ناشرمیده نشر کرده از همون رسانه امام تپکی ما شرم میکنیم که گویم که مهاجرا اکونومیک تاجیکستان میبردارن. یا الله لعنتت کنه و پولش خورده ما شرم نمیکنی؟ اما توالت میروی توالت 25000 دلار کدام قبرستان پرواز کنی کنده میبری کو در همون دونی باغ توالت نداشتی امروز تو نغمه ها کرسی مردم حیران میشوند. یک کس محمد تقوی نوشته است که محمد تقوی چرا در جنازه پدرت نیومدی؟ یعنی پدر شما زنده یا اگه پیگجو میگن الحمدلله ما پدرم زنده هستم. پدری من 85 ساله شدگیان وقتی که همون گروه 24 توخ کتی زدن که رحمانوفا در آلمان این کار 5 سال شد همون وقت 80 ساله بودن همون وقت برده محکم کردن 5 سال که پدری منه که اینم تخم کتی پرخوک رحمانوفا زد گفته منه که در گرجستان حضور دارم. بله سلامت باشه برادر محمد. 85 ساله هستن پدری من الحمدلله زنده هستن. باری دیگر آگاه میکنم هر سگی که پیش پدری من میرود بیزنش نرود اون که انشالله 100 ساله میشوند بعد نسل میگیرین فردا بعدی
سری مستفید افتخار میکنن بچه‌هاتون. الله لعنتتون کنه. شما مرد باشتون پیش یک مستفید 85 ساله میرین که اون مستفید سر و کله میروین و رقمای ما همه جا زدگی من به زنگ زنه. بعد این رحمان و سرنگون شدن همه شما حرامزاده ها جواب میگوین. نام و فامیلی همه شما در دست ما هست. و همین خاطر انشاءالله ما امید داریم که مردم بیدار شدن. مهاجرای بیچاره پول روان میکنن $100 27 سومونشون از هر $100 رحمانو کنده گرفته. کسی تخمینه و کسی رستمی نرکمن و کسی آزادی کنغاس بود دیگر رو به تیله کرده است. من نمیدونم وای مردنش اویله میکند یا نه. سبحان الله اون قدر پولی که تو جمع داری فردا تنها برای همون شوهری عزیز ما یک شوهری مستحکمی همون پدنالتش سنگین با تقدیر میکنه. تمام تو با عمان یا اون چی در کار نمیشود. این پول این مالی غارت کرده گید. این پول مالی که شما غارت کرده 3 تا تاجیکستان ساخته میشود. 3 تا شما حرامی ها به خاطر نفس حرامتون تمام مردم غارت و در بدل خاک بسر کردن. انشاءالله این دنیا کاسه دور است. روزی در بدری خاک بسری با این اولاد حرامزاده هم میرسد اکا. انشاءالله این روزا خیلی نزدیک است. حتما ملت باید پیروز شوند. مردم باید به وطن برگردند. در بدری خاک بسری بس 30 سال شد. سبحان الله. همین. السلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. بله 5 بعد مسلم. بله 5 بفرما. میکروفون تا گران که گبزه برادر. 5 نوحیه 5 میکروفون تا گران که گبزه نمیشنویده باشه برادر. 5 میکروفون تا گران که گبزه. اگر اوز ماش دیدسته باشی و نشنوی نمیدونم مشکل فهمون ما دیگه. خب مسلم. بله مسلم نمیشنوی آواز من. صدای من خوب است؟ خوب نویسید مدیراتور رو نمیدونم. صدای من خوب است؟ بیشتر صدای من شما شنویده سی صدا من. 5 صدای من نمیشنوی. 5 خب 5 صدا رو نمیشنود. خب ای سر داخلش اگر گپ زدنی باشی. بله واقعا هم باید این مردم به خوبی دشمن از دوستشون دیگه تشخیص کنن. دیگه وقتی یعنی که زیاد نمونده است. ما پیروز میشیم. وقتی پیروز شوی و سال پیروزی دیگه برای این ملت رسیدگیه. هیچ وقت شما فکر نکنید که وقتی ما دیگر تمام یا وقت نمونده است تمام دیگه اینو ما پیروز نمیشیم. نه ما هیچ وقت شکست نخوردیم و شکستی ما یعنی که شهادت های همی که کشتنمون بازم شکست نیست. اون بازم پیروزی است. ولی تنها ما و شما عمرمون و همون جا هست. ولی تا روزی که زنده ایم در مقابل رحمان هستیم و اون چیزی که باید انجام بده این ملت انجام میتید. ماشاءالله خداوند برکت بده. برادرانی که خواهرانی که لایکاتون رو گذاشته 482 نفر لایک خودش گذاشته است و 817 نفر و 35 نفر مونده است برای رسیدن به 227,000 نفر رسیدن. و ماشاءالله با تلگرام اصلاح هم آبونه شدن بچه. بله در تلگرام خودی یعنی که کلان اصلاح آبونه شوید و این سببی چی است؟ سببی آگاه شدن شما با معلومات هایی که میرسد انشاءالله. بله 2 نفر دیگرمون برای 900 در شبکه در تلگرام اصلاح آبونه شوید و آبونه شما با منفعت شما هست انشاءالله. مسلم. بله مسلم بفرمایید. السلام علیکم و رحمت الله. و علیکم السلام و رحمت الله. اوزی من هسته اوزت هسته نه که اگر حکم کردنی باشی یکون کسک کفیر اسلام اوزت هسته که حکم نکه یکون گپی گفتنی باشی گپ. بله اوز هسته یا اوزت هسته. بله نه که حکم نکه به حکم گپ زه. بله نه یگون حکم کردنی نیست. مقصد تولی گفتی شاگردی ما کی
شاگرد ولی گوش که تو من گفتی شاگردی کی محمدی و مدنی نه ما شاگردی اون نیستم و یا تکفیریست اول ما خدی گاو زدم او شاگردی اون نیستم ما ایران گروه بیزارمونه جهاد میکنه هیچ کنه میکنه او یا لندنی دروغگو شیطانی میکنه میگرده خیلی الله نگفته که بگو نکه الله میگه که بگو بک حرکت که باید حرکت کنی خیلی با تکفیری و ما شاگرد و نیستم ما که کارگرای حکومت چی گفتن میآیند همو خبرو فقط میامی ای از گلوم ده کسا گرفتن ای از گلوم سه کسا گرفتن همه را برده زندانی کردستن اخی برای همه آدم کارگرای حکومت فهمودنیم که همه آدم موحیدن او بیچاره همه شما را به توحید به اسلام دعوت میکنن شما میبرین زندانی شما میکنین 20 سال میتین 25 سال میتین شما را پدراتون برای کمونیسم جنگ کردن کافر مردن حوزی باختون رفتستین برای روسیه جنگ کردستین و آدمایی را که شما زندان کردستین شما را به نجات به جنت دعوت دارن که شما جنت برین شما میبرین زندان شما میکنین نه که دولگا نمیره و انشالله دولگا نمیره و به انجام میره آوازت گم شد اینترنتت بزه به برادر مسلم یکی آوازت گم میشه بله یک کلابی سلام علیکم اکای محمد اقبال سوزی اکا خوبی سلامتی و خوبی بله برادر سلام خدمت و کل مبارزان میرسونم انا درباره اینای وظیفه تعیین کنی این بدبختی بختیار نظرزاده را پول نگرفتن سری کلنم تاری سلیدون شکیده ولی ایا اغلام نم تاری جام کا گرفتستن فقط چی حرام خری کدای یک درست مقصد قطعی مادر قبضم خیلی گفت که چی حرام خری چی پوره گرفته هم مرا مای دکده شونه که ولی دو دسته ای گم شده که بله بله گبزه برادر گوش کیسیم مقصد یک تا چی حرام با همی سومی که حرام جام که بود یک تا با برورده ورق زد دو دستهش مقصد حکومت ظالم ده انا بعد برادرها چی گفتنی مقصد برای لگمونی نترسین کم تره غیرت مردکیتون یا بجیم بونین غیرت مردکی هم نداشته باشین اقلا نتری مسلمانی تون بجا بیارین که در حقیقت دروی حق گفتستایتون دروی حق دوست دروی باطلی طاغوت پرست حاجی میرزاش طاغوت پرست ایشونی اوخی یا گله طاغوت پرستش اومد یا وقت در منبر پیغمبر خدا میبرومدن دعوت به اسلام میکردن اوزی در شبکه ها برومه دعوت به اسلام نکسته دعوت به پشوک ملی کردسته انا بعد چیه که محمد اقبال او اینای برنامه اینای دو برنامه پیش مقصد برای سرو بیادیلیون گفتی برای ماسک کشیدن کو انا که گوش که برای همین ماسک کشیدن من شخصا خودم دمی مجتی حاجی میرزا حضور داشتم همین فتوا را دادگی بود برای چلیک ورداری اشهد و لا اله الا الله گفتند این فتوا را دادگی بود که مقصد همین چلیک را میورداری هم اولاد ده با فورت میگوی نخورد یعنی که حاجی میرزا یعنی که این حاجی ما اصلا کیم خدمون که یگان خیل گپی بگیم که پیامبر گفتگی باشه و بگیم که بکنی و نکنی پیامبر سه کس میکنی اشاره سبابا برداشتن انگشت در حالت اشهد ان لا اله الا الله گفتن خوب حالت گوناگون در مورد اشاره سبابا آمده است در مورد ماسک کشیدن در بالای جوراب هم به همین شکل حاجی میرزا خودش گفت که در بالای جوراب ماسک بکش درست انا میگه پورا گفت اینا چی به حاجی میرزا سپروس نمیکنن میگه پورا نمیگن که مقصد حاجی میرزا را نمیپسند که تمی کورا کدی چی بعد فتوا دادی نگه پورا نمیگن انا بعد مقسم نصرت بتکو فرقان فلسطینی مقسم نصرت ای کلوب یا صغیره کیفی بود صغیره قدی کوچا نمیره نمی حاجی میرزا هم خیلی اول با نمازخونی استا نمیره زرجت کرد نم خیلی نمو دیکت که نمو برادر نخیز برفت سوریا الله که شهیدش بگیره در همونجا مقصد رفت نکی با ضربت یمی حاجی میرزا رفت چی با حاجی میرزا همی کرودا نمیگن چند کسا را خودش بدبخت پسته بید کرد
307 قطی برد محکم کرد قد نو دوملا خورم رو داشت چی به او بعد او را نمیکنن میخیزن یا سرو بیادیلیون مقصد در اولت ضروریت گفته استایی خطی همی گپون همو اوجی میرزا گفتگی های نه او را نمیگن بعد یک برادر کم ترک نم نیمکولا روست میسته میخیزن توبه کم پدنالاتو مفتی تاجیکستانی در دفع قدرش نداری روی طوری فتوچه تسیو بدبخت سنت میگوی سنت پیغمبر بجا آورده نمیتونی وقتی نعوذ بخدا دشمن کنی گناهگار میشه نروی تقاپیده نمیشه و بعد که وقتی این همی شخصا همی اوجی میرزا میومد اپتکی اوجی جبال با سمبوسه ورقی قروتاو میخورده که شکراو میخوردن و خوز نخیلی چیزو شبمت بخدا پروست نمیتونم نتری نوشته و نمیدونم داگیجو بنویسم نمی نومه داکی بنویسم تکا بگو مو نایجا نتری کرو کگه نتری فکت دلیلش خطی میگم تکا حرام خری که اوجی میرزای با یگون کس نیست تا بچه یک اوجی خونجون نمیجا سوم دو دابد مزورابه سال 2006 هر بگایی نه استفیلو دو بگا پاس میومد یک سدکه دو سدکه شیوه کرا مزورابه شکلات پکلات نمتری کواس پواس میگرفت میره چی بنا او را نمیگن بیچاره همه علما را هیچ وقت نمیخوام ما یگان گپ بگم هر شخصی که نه اوکی هست که خیر برایش نه که پروست همو خچون همیگا خورا میگن بعد تماد بکنن وقتی که دولت میخواه یک کار کنه یا عالمای دربارن عالمای دربار کشیدی دیگه باید هر چیزی که گفت باید همون تا بگو دیگه الله هدایتشون کنه همشه ما هیچ وقت بازید عالما صحبت نمیکنیم گوشت علمای اسلام بله برادروی غیرت مردکی تونا مسلمانی تونا کم ترک بجو بیارین امرای ماوری خوک بسر در بدر در نمیجا گشته استای نمی روز تو بگره در گروپ ها می نویسی و ایتا میکنی اوتا میکنی ای خیلی میکنی نمی سرسال سرگردون ایامی سرسال سرگردونی در نمی دولت در نمی این نمی ما در برنامه الو اکای محمد اقبال بخدو قسم در نمی کلوب این نمی شخصا کلوب ما خدمه ای ساغره درنی کلوب مکا این نمی اوچاسکاوی و نمی پدنالاتوی سگوی دقیق دیران کو نمو غم نتنه کما ده نمو لاوی نمو بزرگ رزق ما این نمیجا ده بخدو خشنو میوم این نمیجا ده پیش پدر مادر در وطن هر بگایی شوکاکو متو کاگی میبرم من مقصد فر میگردم دانایجا گیجو میره یوخی بدبخت بلا میخزینم کلی هم ما نمودی حق گام بزنن اینای خوینه اوخی پدنالات بلا خودت خوینه کی گاب زنم میتونی حق گاب زدن نه کی با مردم خوین میگوی یا کونا بجه بوشی یا وماگاد نکو خودم مورا بخدو پروست میبینینم تاری نروی نمی قپده که جون بخدو باقی برادرو نترسین برای لایکوتون بزنین نتونستی غیرت مردی نکدی غیرت مسلمانی هم نکدی میبینن لایک تا چی میکنن پروست در سر جوی نماز نمخلی بشی دست به سوی الله وردار بگو ای الله مهربان تو مرا دیدسته تو مرا شنویدسته مرا یگون حکمتی ندیدسته یگون حکمتی نمیشنوم غیر خودت خدمت امی رژیم تستر ای مگون که اوبلا اکبر تمام بله 100% دعا کنید این همه قدر یا بچه ترند یگون کس یگون گپی بیزه بدنم بگا نمی ممکن اکم ما در غریبی در مظلومیم نمی دعای میکنیم ای 100 نفر من ممکنه یک تایمو دعا اجابت شوه جوش نمتری پریورات اینمو رژیم شوه بله غیرت مردکی نمیتونی لایک همونده بعد دعا بکنش اما چه کم ترک تا جسورت مردکی تا مسلمانی تا زنده که با خدا مرغی قدر نمیجا تماشا میکنن میترسین لایک مونین این سلاوه خزین نایجو تیر ما همه در نظر ندارم اکا باقی در همون یالو نترسین غیرت مردکشن لایکوتو نبونده هم گیره ولی ای اکای محمد اقبال نبیست برای نوما نوشتن اکا روز دیگه من نکلی نمیتونم فکت تری چکل بگم فکت دلیل است نکی نوشتنش با واتساپ هم تری چیزو میشه بنویسیم اوه خیدم واتساپ بنویسیم جگه پرابلم نیست ایشالو می نویسیم الو بهبول نکنه می نویسیم امکانی ولی سراسیم هم نکنه بعد که کای کدوم وقتی که نشر شد یک ماه نه یک ماه سراسیم نه نه فهمیدی یک برادرای هستن که وپشه نمیتونه نوشته
تا 20 دقیقه را بدرو سلام علیکم من از ناحیه فلانی از فلان جا از فلان جا از فلان جا انا این منطقه انا نومی فلان همین گپ تا 20 دقیقه بگو روانش کن با تا 20 دقیقه بگو روانش کن همون رو ما میگیریم بعد که آواز قطعی روان کردی تو دیگه من 3 روز پس نپرس که یکی ما بیکار شدیم نامه هایی که دیگه نوشتگی اومدگی نبود بعد او رو میگیریم می نویسیم بعد که نوشتیم گلاسویش کنیم گلاسوی کنیم یک گپ دوبار نگو کنکرت نه یا بار تمام یعنی مثلا یک گپ دوبار شرح نکن یا بار خوش رو اول تا اخیره من نام تنگی نام تو مهم نیست برای ما فامیلیا نام مهم نیست امید از منطقه فلانی سلام علیکم من میخوام توسط برنامه نامه ها از ناحیه ها انا معلومات به شما رسونم از کلاب می نویسم از کلاب برای شما میگم همین خیلی تا 20 دقیقه صدا قطعی بگو اون صدا رو با در ورق میگذرونیم بعد نه که باز یه آدم نوشته است نامش نمیگم که از همین منطقه سوغدی شاو نوشته است پگاه دیگهش میگه چیزا نامه ما نشر نشد بچه اولی نامه تو 25 روز پس اولی نشر میشوه از ما کدوم می نویسد تا نامه 321 آماده به نشره هر نامه شما تو شما نه تا 312 دیده اولی تا 321 مقالش نشر میشه این 318 19 20 21 بعد از او بعد نامه شما میره و هر چی قدره که نویسید یعنی که همین نامه تک در تلگرام دیدی در سایت اصلاح دیدی بودن که در یوتیوب ببرویا او یعنی به شکل نه که سروسی ما همین شاو بنویسی و سحر بگی کی نامه ما نشر میشه نامه نشر میشه حتما بهترین برادرای داق نخای داق مبارزه داق همین ظالما دوی بعد کنن داق مبارزه دوی نکی ان شاء الله ما غالب میشیم این دین حق ان شاء الله میرم اوخی دانومت من برم الو نماز خونید نمیبونه رشته نمیبونه سطر نمیبونه اوخی دیگه بگیره بگویم چیکار میکنه بس اینا نگاه کنه اوجه بچه‌ها اعتراض سر کیسن بگه گولوس روی نکنه فقط همین مدیریتور اصلاح هم خسته میشن نوشتن میگه که بنویسی روان کنه خیر که گفتم کو اما خاطر کوشش کنه گام نیست ان شاء الله باقی در امان یالو برادران نترسین خیر سلامت باشید خوب الحمدلله امروز خیلی با فرقیت از چی یعنی که رژیم منحوس رحمان روز به روز ان شاء الله که رو به سقوط رو به زوال است 515 نفر یعنی که لایک جانبداری و اعتراض خودشون اعلام کردن و 851 نفر در نظرسنجی اشتراک کردن 91% مردم تغییرات کادری را به منفعت رحمان و آیلش دانستند و 9% دیگرش چی میگن به منفعت یعنی که هم آیله و هم مردم هم رحمان فهم فایده میکنه خیر هم خیر یعنی که مردم هم فایده میکنه که فایده مردم اش خیلی میکنن خیر که ما نمیفهمیم که به کدام شکل است ماشاءالله برادرها در گذاشتن لایک ها کوتاهی نکرده است الله برکتتون تیات اینا همش به منفعت پدر و مادر همسر خواهر زن دختری خطن به منفعت من نیست لایک تو برای من اگه فایده نداره فقط هم که یک تاجیک ناآگاه دیگه میاد آگاه میشود همین است بچهای کوی بشی بله سلام علیکم استاد صدای من است بله صدای تو هست امیدوارم خوبین سوزین درستین میخواستم امی درباره پروکرور عبدالرحمن جومی گپ زنم کاملزاده کمال‌الدین خوب این رکت است عبدالرحمن جومی رکت شدگی پروکرور نیو مثل یک ورزکان شدگی است خوب زمینای خوشگی نزد دیخونی را استاد گرفته سای زمین را ایخود کرده سای زمینای مقصد این مرحوم از یکی از شناسای ما را رحمتی غفور فخرالدین زمینو شکتی دودرش یک جوش بعدی که چه در زندان کشتن دودرش کتی یک گپ کرده مقصد زمینوش این گرفته همشا فروخته سن در نام دیگه کسان زمینو یکی با واسطه پروکرور که گپ زنه در نوحیه با واسطه همینم زواد شان فروخته سن خیل اینا می همش غیر قانونی ای کاروش استاد ما زدگی میگم کسی برو پیش شکایت کنه عرضه کنه ما زدگی میگم مرا یارو کس گوش نمیکنه کاملزاده کمال‌الدین ای کلوب ای هم طرفای کلوب تو صغیره خود گجای شدید همین تغییر بزدی که دیگه گفتی گپو یه بار منوشتی تلفن تا واب شه گفتی گپو آلشکای گجای شدی ختم غایب زدی رنگ همو گفتی گپو چوره در واتساپ هم بنویسید معلوماتو داشتگیتونه حتما ما منوشتیم استاد موجا کانتر کار بارمون کتی مشغول بودیم مهم نیست کار برو قتی مشغولی مهم در مبارزه
یعنی که نوشتن معلوماتی خطی مهم تو ندادن همه مهم. ما با کار بارش ما کار نداریم، ما کار بار ما مبارزه های که کار بار زندگی ده مشغولیم. ما با کار بار مبارزه نیاز به معلومات داره، مبارزه نیاز به معلومات داره. پس معلوماتی که دارید باید برسانید. ما نمیگیم شما را تا 24 ساعت مبارزه خوش باش. مبارزه معلومات لازم داره، معلوماتی میدونید که باید برسونی. خطه مسئولیت بشمور. یا بار غیب زده ما را هیچ که هیچ نمیگه چی پرابلم هاشید با همین تبکر باری خطون مشغول شید بعد گنگنی یا بالا دیگه تون میزنه. با همون خاطر من حاضی فقط قرصک میزنه. همونایی که میگفتم شون که برادر بیاد مبارزه باش، من ایتری من اوتری با یکی میبینیم میگریزه. حضرت همه همتریم کردن. میگم قندا تابوز رحمانوف احسن به رحمانوف که ترام تری کرد. میگه شوی تری میگم خود میکنم. برای اینکه وقتی میگفتم میگفتی که ما کارباری طریق مبارزه دانستم، من با زندگی خودم مشغولم. ما هم زندگی داریم، ما هم زن و فرزند داریم، ما هم میخوایم که راحت داشته باشیم، ولی در مبارزه سهمی که در معلومات رساندن معلومات تا برسون. این همیه وظیفه ایمانی هر یک هموطن. بعد با معلوماتتون برسونید در هر چیزی که میدونید. این به منفعت همین مبارزه است. کارتون انجام بدید. تا در هر گروه هست نیست. یعنی این خاله بغمی شما را به همین بدبختی آورد رسون. یعنی هر یک قدم چی من چی تو چی دیگه کس است. انا همین باید مسئولیت ایمانی تا هر یک قدمت انجام بدی. تو مسئولیت انجام بدی. یعنی میره درست چه دولتداری بود است که مثال چه دولتداری که پروکورور این مثل یک کریمینال ورزکنان وظیفه را میخوان در سر مردم ظلم کردن میگیرن. وظیفه را میخوان در سر مردم ظلم میکنن. خشون با X5 X6 ماشیناشون 40-50,000 دلار میگردن استاد طرفشون با گاب زدن نمیشه. مثل غلام باری باید خب کنی. گاب زنی سرازه دلت میکنن. یا خواهی میلاد میرورن تا یا که اگون دیلی بزید. این حکومت رحمانوف باید هم طریق این مردم رحمانوف باید یک مفتش پروکورور عبدالرحمن جومی با یک کم ریشاش میگرده 30,000 دلار ماشینش. باور کنین گاب زنیشون استاد گاب میزنی خیال میکنی که کتی دونالد ترامپ گاب زدی. وایما و کتگی. اینا دولت اینا هیچی. خایک چیکار کنیم؟ میگم که استاد یک پروکورور اومدگه همه را اینجا تمترقای کرده گشته در همین ناحیه. زمینای مردم فروخته است. آدمای منصبداری که پیش مرده رفتگی 3-4 سال پیش فرزنداشون مجبوری چیزاشون گرفته است و زمینا را خودش سوالو کرده است. به هر رو گرفته است پروکورور ایوزی ایداس شهر کار میاد در سر وظیفه. بله باید یو هم طریق کنن. نه یگان کورکو کنی یگان که زمین یگان چوراجویی کنن این پروکورور میشه که زمینا را فروخته است. جماعتی مایک ده این خدر زمینا را فروخته است. عبدالرحمن جومی را ملیساش علش کرد. پروکورورش هم پروکورور آیا؟ بله عبدالرحمن جومی را نچالنگ ملیسا را 2-3 روز پیش ایواز کردن. لیکن این مردم پول شاو بالای میکنه استاد. اونو نچالنگ ملیساش هم میخواد اینم میخواد. این کریشواتی میکنه. فقط پول آدمو را میکنه میگیره. همین کار میکنه. بچه یاشه باور کنین 35-36 ساله شکمش دم. اوجای خوردن همین چیزی حرامه. که مفتشای موش. بله. یا فکر نمیکنن استاد که پگاه در تاجیکستان انقلاب شوه اینو در پیش خلق چی جواب میتن؟ مردم باید که بفهمن آگاه باشن که وضعیت به همین شکله. اگر تا وقتی که نفهمن مردم آگاه نباشن اینو ظلمشون ادامه کردن میگیرن. حبیب الله پروکورور درست استاد باور کنیم پیش مفتشای پروکورور یا میدروی یا که یگون پروکورور دیگهش فکر اینکه برای گبا ما یک دونالد ترامپ یک تاش پوتین مثال دیگر دورین کتی دانن یا خونه چون کیست و از دیگه هم فکر میکنن عموما نمیکنن. بله یک مشکل منشده همین پروکورور در اومده بوده میگه 50,000 سوم بتین با ما مفتشش منوچهر 50,000 سوم بتین کارتون حالای چه فامیلی مفتش صالح زاده منوچهر از کجا ما 50,000 تومان بیایم دهی بتیم؟ ای کجایی صالح زاده منوچهرش؟ ایسار صالح زاده منوچهر و پروکورور عبدالرحمن جومی کیای؟ کامل زاده کمالدین. کی زاده؟ کامل زاده کمالدین. کامل زاده کمالدین. ناقص زاده ناقصالدین.
این باور که بدبختا بسیار بدبختن خاک حتما نویسید اونا بچه‌ای. حتما این عکساشو با شما روان میکنیم استاد. حتما عکساشو روانتون میکنیم. بله حتما این همین نویسید. کار این همین کردن مرحوم اخچا کشتن همین چیزاش از موندگی باقی مونداش رکتی دودارش کتا کتی خودش یک جا شده در نام دیگه کسای زمینو هم کارخونم نکید اینو فروخته هستن حجت دیگه نامی که بدنده برای مهم نیست برای فقط هم نامی پرکرار رو میگیرن تمام. بله سلامت باشه برادر نویسید انشاءالله منتظرم. بارک الله. تشکر. سلامت باشه. خب برادران گرامی تحقیری ما هیچ کس تحقیر نمیکنیم. ما جنایتکاری که هست اون جنایتکار باید جواب بگه. پیش حبیب الله وحیدزاده پروکرور عبدالرحمن جامی یعنی که ترام آدمی یعنی که عادلت میگن از بسیاری بچه‌ها میخوایم که جنایت های ایت صادر شدگی را بکنیم. آدمی یعنی که من حقوق تهمت کردن ندارم. یوسف رحمان یا پدنالت پیتوخی یعنی پیتخیفش میگن معلومه هیچ کس نمیگه یگان گپ خوب برای او دیگه برای تو آدمی گپی بد نمیگن نه برای اس بدبخت میگن برای رمضان رحیم زاده میگن یکی تره آدم عادلت میگن تو با کدام عقل اساس پروکرور عبدالرحمن جامی در وظیفش کار میکنه اولیا یعنی چخیل تو یعنی که پروکرور عادلی کار میکنه یعنی که پروکرور ولایت گرفتی به خاطر بچه‌ای نومرداش زنده باشه پدنالت گفته بود ایش بچه 36 ساله کامل زاده کمالالدین ای کیه یا اسمون اومده که اون منوچرش کیه با سال زاده اینو چی گپه چی یعنی که قضیه دیجه که یعنی که به این شکل رفته است از کار یعنی که حبیب الله وحیدزاده باید در این قضیه خودت دقت جدی بودی یعنی که خیلی میدونیم کسلی خداوند شفات بده ما یگان یعنی که گپی بد نسبتی ته نمیگیم ما هیچ وقت مقاماتی که اونها واقعا هم راست خدمت میکنن ما یگان گپ نمیتونیم گفته ولی تو ظلم هایی که شده ایسن بعد این ظالم ها را قضیهشو نبینی پروکروری یعنی که قبادیان نبین پروکرور شهرتوز ببین قضیهشون چی گپ رفته است یعنی شکایت ها زیاد است پروکرور این عبدالرحمن جامی را ببین قضیهش چی گپ رفته است یعنی واقعا ظلم است با بچه که را هیواری تخمینه را بوملیسه موند اینو دیگه همه اولادی کردگن کورا همه اولادیش دیگه پروکراتور را به همین وضعیت بد آورده رسونده این شکل قطعی امکانی ادامه حکومتداری نمیشه و حبیب الله وحیدزاده وقتی نهایت رژیم و بسیاری جنایت ها در کلای تو میزنن فراموش نکن حبیب الله وحیدزاده خوب دقت کن این مسئله نیستن که این مردم ترا بشتن بگند که نه این کار حبیب الله وحیدزاده نکرده حتما میگن حبیب الله وحیدزاده کردگی است چون که زیر تابعای تا هستن یعنی که در اینو باید دقت جدی بودی ها چیزی که زورت نمیرسه ما نمیگیم زوری تو با کامل میرسه زوری تو با مثلا قضای رحمانوف و معلی زورت نمیرسه با اونو زورت با یعنی که جیانای رحمانوف نمیرسه زورت با دخترای رحمانوف با دامادای رحمانوف نمیرسه خیلی معلش یکی زورت تو با پروکرور زیر تابع خودت میرسه کو او پروکرور بچه اکای رحمانوف نیست خیلی که بگیم یعنی که زورت نمیرسه با امیده با فلان شای با ایش نمیرسه که زوری تو با پروکرور دیگه میرسه کوخی ظلم به این درجه نباید دیگه ادامه پیدا کنه رمضان رحیم زاده یعنی که کارای انجام داده است یک معلومه دیگه جنایت‌های کم نمیشوند یعنی در شکل مردم عفو نوشتن به تاجیکستان برگشتن زنگ زدن قریب 100 تا نامه داده است من عریضه عفو بنویسی روان کنه تا اینکه یعنی که من فلانی با فلان گناه انجام ندادم خواهش میکنیم از شما که من از جوابگاری جنایی یعنی که آزاد کنید در حالتی که از کدام یعنی که جوابگاری جنایتی خلاصت کنن با کدام یعنی که از کدام چیز کدام جوابگاری جنایتی تر خلاص کنن برای چی برای هیچ یا بچه در قزاقستان ریش مونده است این جورش همون ریش همون بچه ریشه در چی نام داره در نکلاس نگمونده است این رفیقش همون را لایک مونده است هر دشه قزاقستان دپورت کن گرفتن بردن برای ریش یا تاش ریش مونده است یا دیگهش ریشی او را لایک مونده است انا بیا بگیرش گفته گپو حکومت رحمانوفا بیرحم شه ببین آخه الله لعنتت کنه شما یعنی که اگر اتوتون مخنث باشه خداتون مخنث باشه همین مردک ریش دوره هم برای زنت خو رفتیم زنت بگه که این مردکه یا شیر مرد برای مخوای خو نمیدونم شما رشتون ترشدگی رنگ مخنثه وری
дугона зан дорад да бараш хоби хай чиз намегим таваккал ба худо яки ба мардум риштор чикор дорад риш мура чикор кас и пеш янгам нарава риштор охи и бачак риштор пеши ягон очайт нарава охи чикор дориш мо бариш риш мура чикор тон мекна باید حکومت آینده هم طریق کنه که همین یگان نمود خلدای قضیات سخت باید دقت کنه ریش موندن یگان پرابلمه باید توجیک بریشش افتخار کنه خداوند مردم ازبک ریشی ساز نداده است قرغیز ریش نداده است 4 تا ریش داره ترکمنش کو همین تا توجیک خداوند ریش مردک وارد داده است همین ریش زیبای مورا یعنی که تو بابام ریش داشت پدر و مصبوباتون ریش داشت خی خدا بزناتون رحمان و فکی مخانه سای خودش پدانالات لوتی یعنی که جورای فتح سعیده یا جورای گفته گپا کدام سوزی بد است شما برایش چی دشمنی داره می ریشی من برای شما را چی ضرر میرسونه چی ضرر میرسونه تو مفتیاتون میگی ریشاتون بتروشی تو رئیس کمیته دین ریشش قط زدگی دانشگاه اسلامی تمام کردگی اومدگی ریشش تروشدگی سرکل کاگیشتگی مردم ظلم داره با تنظیمش این چی حکومته ای حساب بکشه به خدا قسم با زیدی ریشی قوم بولزا بردنه دختر طفل فحیشه های دختر یتیم فای یعنی که در سیمیکش دیده برنامه تجاوزی کی بود امیده بود دختر یتیم فای یعنی که چی مردم همه دخترش فحیشه نیستن رنگ یتیم و رنگ رحمان و رنگ یعنی که کدومی دیگه پس وقتی که زن دخترش حجاب میبنده یعنی که پوکایشمو با او چکار داره بعد دختر اختاد بومان گفتی که پو کروک چکار میکنی نمیکنی با دختر با زن مردم تو چکار داری تو دولت نگاه که باور که و این شکل قطعی دیگه خیلی مشکله که این مردم بتونن که صبر و طاقت کنن این رژیم خوناشما و به همین حالت به همین وضعیت بازم ادامه دهند یعنی که تو اینکه ادامه کنه باور که یک نمود نامه ها آمدگی است که ررز کو معلومه عینی از دیگر منطقه ها از به خدا بسیار گفته گپات یعنی که نامه های عجایبات منظور از قضیه ها و وضعیت و حالت های گوناگون یعنی که رسیده ایستاده است. خوب دیگر یک نامه دیگر هم از گیجو اومد از دیرکتور مکتب 54 دلبر بیک نظر اونا ولی خیلی منطقه را باید بنویسه که کدام منطقه خب منطقه را باید بنویسه که کدام منطقه 54 هر یک ناحیه برای خودش مکتب داره نمره یعنی که همون چی داره بنویسید هم میسوش بهترین هم میسور روان کرده ولی نویسید تا اینکه معلوم باشد که یعنی که کجا هست این بهترین. خب خیلی خوب اگر برادران و خواهرانی که میخواهند صحبت کنند پس مرحمت ما میتونیم که یعنی که صحبت داشته باشند در غیر صورت ما دیگر فعلا هیچ کس در برنامه نیست تمام دیگر آنچه که امکانی گفتن بود گفتیم برنامه ما همیشه ادامه دارد همراهی را فراموش نکنید برادران یعنی که آنچه که نیاز داریم ما بارها گفتیم و بار دیگر میگیم در ما میگیم که 4 برادر که واقعا میتونن کار کرده او از هر دولتی هست یعنی 625 یورو 625 دو نفر یک برنامه کامل شد با 625 یعنی که 4 نفر اگر بتونن که یعنی که تصمیم بگیرن کاری انجام بدن یا برادرانی که خداوند براشون نعمت داده است میتونن که بگن یک برنامه را من 1250 یورو یعنی که کاملا به عهده میگیرم تا اینکه همین برنامه ادامه برنامه ما میدونید که همین نامه‌ای که مینویسن باید این نوشته شود باید این تحریر شود باید این یعنی که عکس راست کرده شود باید آوازش از من است این که ما به پول خدمت داریم ولی منتج همه اینا مبلغ است پول است که باید داده شود تا اینکه کار انجام بگیرد پس اما مبارزه نمیبری اقلا سهم بگذار هیچ کس یگان کس شما آگاه نمیشه و که شما در کجا هستی چی کار کرده استی و همون خاطر همه راهاش معین یعنی که به خطرن دیگه یگان کس هم برادر که تا به امروز همراه اصلاح کار کرده است شما برنامه دیده استی که یگان کس نه یگان گپ نشده است چرا چون که یگان مشکل نیست تو در روسیه اصلا مشکل نداری تو در امریکایی و تماما تو در اروپای مشکل نیست تو در انگلیه مشکل نیست تو در نیوزلندی مشکل نیست در ترکیه یگان مشکل نیست در تاجیکستان یگان مشکل نیست میگم که حتی رستم خودش پلا در مبارزه میرسونه شاروخ پلا خودش میرسونه در مبارزه پس مردک شدن در کاره
تنها سهم خودمون باید که گفتی گپا وظیفه اساسی ما چی است؟ مبارزه بردن تا اینکه کارمون انجام بدیم. ان الله که ما و شما میتونیم کاری انجام بدیم با کمک یکدیگر. من اون چیزی که میتونم انجامش میدم، اون چیزی که تو میتونی انجامش بدی. تو معلومات داری، معلومات باید برسونی برای مبارزه تا اینکه مردم بفهمن. اینمی خبری یعنی که در حالت مرگوار قرار داشتن رحمانوف، یعنی وقتی که میفهمیم ما از داخل عائله این معلومات است که یعنی پس الحمدلله اصلاح در درون عائله رحمانوف قرار دارد. هر یک حالت وضعیتی میشود ما آگاهیم، منتظر میشیم چی گپ است، ببینیم خبر از چند طرفش میسنجیم، میبریم برای مردم میگیم. اینمی معلوماتی هست که در برای مردم فایده داره. مردمی که انتظار سرنگونی رژیم رحمانوفن، یعنی که همونها به سبب یک معلومات شما چقدر یعنی که برای اونها چی میشود، یعنی قضیه و وضعیتی بودگی اونها یعنی که خوبتر و بهتر میشود. پس به همون خاطر یعنی که اون چیزی که میتونید انجام داده برای مبارزه هر یک کدومتون باید انجام بدید. مثلا هر کسی که هستی فرق نداره، ما نیاز اونایی که خداوند برای اونها نعمت داده است اونها میخوان که با رحمان و فیجوه شریکش کنن، ولی انشاءالله که رحمان رو میدونه با چیکارشون کنه، هم حسرت های براشون، هم یعنی که در راه باطل مصرفش کرده هستن، در حالی که میتونه دم بیزنسمن کار کنه که اصلاح مدت یک سال یگان مشکل نداشته باشه. و همه برادرایی که کار میکنن با اصلاح میدونن که یگان چیز برای ما را در کار نیست، برای مبارزه در کاره. من نیاز به هیچ ندارم، من کارم انجامش داده هستم به خاطر الله، کارم رفته است. ولی پدرت نیاز داره و چت نیاز داره، یعنی که زنت نیاز داره، دختر و خواهرت نیاز داره، فرزندت نیاز داره برای آزاد شدنش، آزاد بدنش. وقتی نمی شکل نمی زندگی که برای والیبال بازی کنی بقپن برای ریشت در غرم اول میره ریشت میتروشی، بعد مسجد میره میدروی. یعنی که این چی بدبختیه که شما تو این درجه را یعنی اومده خودتون خار و ذلیل کرده، در این حالت عالی هم نشسته منتظری در گذاشتن لایک. الحمدلله امروز خیلی روحیه مردم بالاتر است، یعنی این هم میشود فهمیده که الحمدلله یعنی که از 2000 نفر تماشا میکرده که تقریبا 540 نفر چیکار کرده است، یعنی که لایک خودش گذاشته است. الحمدلله یعنی که در همین لایکی که برای آگاهی مردم است همین میترسن، در حالتی که همین لایکی تو برای سبب بیداری یک تاجیک آگاهی دیگه است. از گفتن همین باید آدم که در اومد دید که منفعتی تو پل نداری، تو یه آدمی بیچاره کمبغلی، خداوند برات عزت بتیه، برات زندگی بهتر بتیه. پس همین خدمتی تو همی است، خدمتی تو یا معلومات رسوندن در مبارزه است، خدمتی تو اینمی قکار بکه. هدهد برای چی عزیز است در نزد مردم داعی؟ به خاطر که وقت حضرت ابراهیم در داخل آتش بود رفت آب آورد که همون نول منقار هدهد چقدر است که آتش گلخن ابراهیم خاموش میکنه. من کار باید بکنم، نگو تو من کمم، نگو تو من یه عربکشم، نگو تو من یک روز شکم. قدری تو در نزد الله امکان دونه از اون میلیاردر بالاتر باشد. اولین افرادی که وارد جهنم میشوند همین پلداران، اولین افرادی که وارد جنت میشوند همین افرادی که یعنی که خداوند براشون کمبغلن، هیچ ندارن، چون حساب کتابی نداره. اون است که اهل جنت ای. پس تو فکر نکن که تو آدم کمی، تو دست میبرداری دعا میکنید چوم چی گپ میشه، یا سجده کن در سجده دعا که چی گپا میشود. همون خاطر هیچ وقت فکر نکن تو حقیری، تو کمی، تو بارکشی، تو عربکشی. تو در نزد الله قدر داری که میلیونر رو قدر نداره. تو یک قدر داری در نزد الله مظلومی که میان الله و میان مظلوم پرده نیست. اگر چند که او به ایمان کافر باشد، یعنی که میان الله و میان مظلوم پرده نیست، تو با ایمان داری، موحدی، مسلمانی، تو درجه داری. تو ای چی میترسی؟ ای چی میترسی؟ ای رحمانوف امری تو عجل تو در دست رحمانوف نیست. رحمانوف قادری خودش نیست. به همون خاطر وقتی هست که وقتی گذریش، وقتی استقامت، وقتی ایستادگی، تو باید بفهمی، آگاه باشی که تو باید کار کرده بتونی که یعنی که الله سبحانه و تعالی توسط من تو این ملت مردم نجات بتیه. پس زحمت بکش در هر راهی که میتونی، در هر شکلی که میتونی، به هر این راهی که امکانی انجام دادن کاری که میتونی انجام داده تو باید انجام بدی. ولی تنها شجاعت مردانگی لازم است. واتساپ رسته، VPN خط داخل شه، واتساپ درسته، تلگرام خط بنویس، واتساپ درسته، به ایمیل بنویس،
راهش پیدا که در تماس ببرو. هیچ کس همین رقم تلفن مای و هیچ دست هیچ کس نه، دست خودمون است. این قدر معلومات از افراد است، رقم همه چیز هست، یگان نفر همونها آشکار نشده است. چرا؟ چون که ما خیانت یعنی که برابر با از ایمان خارج شدن میدونیم. هیچ وقت نترسه. ترس ما و شما را به همین خواری و ذلت آورد. دیگه ترسیدن بس. ای کی میترسی؟ ای رحمان فی ولد زینای بدبختی خود زده ای الله سجده نکرده ای اون میترسی؟ هیچ وقت نترس. رحمان بار دیگر میگم دولت ایدئولوژی بنیاد نکرده است که در یگان ایدئولوژی مردم گردی او جمع شوند. یک تاجیکستان با پیش گفتن ترا جنتت میبرن، نه. رحمانوف ریش میتروشه جنتت میبرن، نه. رحمانوف حجاب میگیره ترا جنت میبرن، نه. رحمانوف مسجد رستوران. کجای رحمانوف دولت ایدئولوژیه؟ یا دولتی که اگر بگه که من بدین و من اسلام خارج شدم خلاص میدونیم که دیگه معینه. ولی رحمانوف نه اسم میگه نه اسم میگه. دولت ایدئولوژی نیست. رحمانوف همین مردم بخیزن خودش رحمانوف میگریزه دفع میشه و میروه. پس برای قیام مردم، برای خیزش مردم کارمون باید انجام بدیم. هر روز ملیسه علش کردن، رئیس علش کردن رحمانوف دلالت از ترسش کرده است. علش کیسه است تا اینکه یکی خیانت هم نکنن. ولی او رحمانوف تو با او وظیفه را علش کردن امکان نداره که قدرتش دوام یا ادامه پیدا کنه. امکان ادامه کردن حکومت رحمانوف دیگر وجود نداره. سال 2026 اگر رحمانوف گیجای شب رونکی فایدهش نداره. سال رفتن، سال دودمانی کثیف و پلید از بین رفتن. تنها استقامت مردانگی و استواری برای ما لازم است. تنها استقامت، مردانگی و استواری لازم است. همون خاطر دیگر لازم نیست که ای اندازه زیاد بترسید. ترسیدن بس دیگر. هر چی که ترسیده غلام شدی، حقیر شدی، زندانی شدی، چور کشیدی، جمشود شدی، مهاجر شدی، پناهنده شدی، دربدر شدی، غریب شدی، مسافر شدی. زن و فرزند تا سالها ندیده، مادرت است دور است، پدرت است دور است، زنت بعضی زناشون جدا شده است، میگه 4 سال شد نیست، حق داره زن تا جدا شود. ترا با این روز کی آورد؟ من یا که رحمانوف؟ پس با چی میترسی؟ او بس نیستی زن جدا شده ایت، زنت با چون کدوم راهی بد رفت، دخترت با چون کدوم راهی بد رفت، کی ترا با این روز آورد؟ رحمانوف. همون زن و فرزندت که در تاجیکستان ایستادگی تو کار کرده است، رحمانوف به برقشون ماندگی است. هر روز پول طلبیده است، هر روز با زوری رفته پول گرفته است. ای چی میترسی بو؟ یا حکومت در کاره که ترانسفورماتر را خودش راست کنه، مکتب خودش راست کنه، راه خودش راست کنه، بنگای تیبی را راست کنه، معاشت بتیه، پنسیت بتیه، برق تا تامین کنه، گرمیت بیاره، همه شرایط مهیا کنه. برای تو اگر تو خودت که مکتب بسازی، راه بسازی، یعنی که بنگاه بسازی، چیزای تیوی بسازی، پول بتی، برای فرزندت خواندن پول بتی، برای دختری زن و مادرت پول بتی، چی حکومت های او؟ حکومت نیست ای. با ایزانا میکشه پدنالت میبره، با دادوای میکنه که او ما میلیارد مصرف کردیم، دیگون جاگون گفتم اون میلیارد ای گوری مریم نگرفته ای تو پدنالت کثیف. اون میلیاردها همین ملتن مصرف کرده. ولی بازم در سر ما داد میزنه و چارمغز میشکنه که ما گویم طریق کردم. او را تو ای گوری مریم نه آورده او پلا همین دولت همین ملت ترامپ که برای یک عربکش دیگه بیا بجای تا همون پلا باید بگیره در همین وطن همین ملت مصرف کنه. ولی بازم بالای ما مینت میگذاره. بازم ما دستو پیشوای ملت گفته گوش کرده ایستیم. انامین ای بدبختی ما و تو. انامین است که ما و تو تا امروز به این بدبختی ها به این مصیبت ها گرفتار شدیم. خوب، بله بیننده عزیز گرامی دیگر کسی نیست. انشاءالله که برنامه تا اینجا دیگر به پایان میرسونیم. همه آن چیزی که باید گفته میشد گفتیم و اگر انشاءالله تا روز چهارشنبه رحمانوف که جانش گذور برآمد خدا با برنامه استقرار امکانی انجام دادن داریم. حتما انشاءالله که انتظار پیک و خبرهای خوب باشد. خدا کند که بتونیم از این رژیم خلاص شیم، ولی ما هرگز به مردن رحمانوف خوشحال و خرسند نیستیم. اما میخوایم که دستی این ملت تیزتر برسد و به محکمه عادلانه این یعنی که رحمانوف پلیده با این مقامات خوناشامش به کیفر اعمالشون برساند. خب بیننده عزیز گرامی، الله از شما راضی باشد. 565 لایک خودشون گذاشتن، 2000 نفر و
یعنی که 933 نفر در نظرسنجی تقریبا اشتراک کردند. آخران دقایق برنامه بود که در گذاشتن لایکاتون بار دیگر هم کوتاهی نکنید. هر لایک شما سبب آگاهی یک نفر می شود. پد پیصد سبب تلگرام اصلاح، نوشتن نامه ها، ارسال معلومات، کوتاهی نکنید. هر یک معلومات شما امکانی خیلی چیزها شدنش وجود دارد. همیشه کوشش کنید کار برای یعنی که آینده این ملت ما و شما باید انجام دهیم. در غیر این حالت ما و شما چی؟ یعنی که همون افراد نیم کل غلامی که بدیم همون نفر همون افراد باقی میمونه. خوب بیننده عزیز و گرامی، دیگر از این برنامه مون بیشتر دیگر نمیکنیم. خوب امیدواریم که خدا کند روزهای آینده هم در برنامه ها روزهای مقرری برنامه همون بگذرونیم و دیگر چنانه که دیدید برنامه را همین خیل از همین ساعتی 4 به وقت اروپا شروع میکنیم و دیگر هم تاجیکستان میتونن ببینن و هم یعنی که برنامه من یک میان برنامه یعنی که من نماز میخونم برمیگردم همین شکل با فکرم بهتر و خوبتر است، چون افرادی که در داخل کشور هستند میتونن که یعنی که برنامه من ببینن. انشاءالله که همه آن چیزی که امکانی گفتن داریم و شما هم گفتنی دارید حتما نویسید. سهم خودتون برادران در هر کجا هستید توسط پیپل حالا هم مبلغ 1400 یورو دیگه برای پرداخت داریم، ندادیمش، یعنی 250 از یک جا 1090 از یک جا فعلا موندگی است که ندادیم این مبلغ هایی که برای پرداخت کار بچهای اصلاح کار میکنن و هر مبلغ هایی که پرداخت میشوند برنامه های ما جالبتر و جالبتر میشوند. با همون خاطر کوتاهی نکنید در همراهی کردن تا اینکه انشاءالله اون چیزی که میتونیم برای این ملت و مردم انجام دهیم. خوب بیننده عزیز و گرامی، این بود برنامه امروز ما و خدا کند بتونیم در خدمت شما تا آن جایی که توان و طاعت و استطاعت داریم بوده باشیم. در آخر دعا میکنیم الله سبحانه و تعالی و عزت و شرف و بزرگی که دارد در این ماه مبارک رجب، در این ماه حرام، دعای این ملت برای سرنگونی این رژیم منحوس و خوناشامی، دین ستیز و ملت آزار و ملت کش، خداوند هر چه زودتر سرانجام این رژیم خوناشام بر بشیند و کاخ ظالم سرنگون گردد و خداوند برای این ملت افراد خدمتگار نصیب و عنایت کند و خداوند لجام و زمام امور دولت ما را بر دست دولت مردان این ملت نصیب و روزی بگرداند تا اینکه بتوانند حمایت این ملت و این مردم و ماننده که حمایت از عائله خودشان میکنند خداوند نصیب و روزی بگرداند. الله هر فتنه‌گری که برای فتنه انداختن در وطن ما، در وطن عزیزمان فتنه می اندازند، الله سبحانه و تعالی اون فتنه انداز خداوند جایگاهش معین کن و شرمنده این ملت و شرمنده این دنیا و آخرتش بگردان و هر نفری که به خاطر عدل و حقیقت و عدالت مبارزه میبرد که تو از دل اون آگاهی الله عزت و شرف براش بودی و هر کسی دسیسه و فتنه و شرمندگی میخواهد الله به دل اون تو آگاهی و خداوند اون ضمیری بدی اونه به خودش بر بگردان. الله سبحانه و تعالی ما را در این مبارزه که داریم پیروز بگردان که پیروزی ما پیروزی ملت است و ما این ملتیم و این ملت ملت مسلمان است که از دامان این ملت بزرگان این ملت افراد بودند که این دین تو را با آفاق و با تمام امت محمد صلی الله علیه و سلم معرفی کردند. الله تمام زندانیان بیگناه این ملت را از زندانهای منحوس رژیم رحمانوف آزاد بگرداند. الله سبحانه و تعالی اشک مادران و خواهران این ملت که در رخسارهای گلگونشان هست الله خشک بگردان و خدای اون اشک و اون زاری و اون وضعیتی که مادر و زن این ملت دارد به قصر رحمانوف و همسر رحمانوف و دخترانی یعنی منحوس رحمانوف خداوند بی انداز و اون اشک که زن و مادر این ملت میگیرد آزاده، تخمینه، پروینه، رخشانه، فیروزه، خداوند به اینها اون اشک و اون گریه ها را نصیب بگردان و اون چنان بگیرند که اشک تمام مادران و دختران این ملت در رخسار این خانواده منحوس پدید بیار و خداوند دل همه ملت را
از اون آزار و علم و آزار و اذیتی که به این ملت دادند و این خانواده پلید و کثیف بیار تا اینکه دلی رنجور این ملت شفا یابند. و الله تو به این قادری، ای الله تو به این قادری، ای الله تو به این قادر و توانایی. سبحانك اللهم و بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.